تو به عنوان یوتیوبر کامنت‌ها رو خیلی دوست داشته باشی، یعنی اون اینکه بری ببینی در مورد اون محتوایی که تولید کردی چی میگن، نظرشون چیه. حالا مثلا فکر کن خب استریم این موضوع رو به تو در لحظه داره میده، یعنی تو تمام اون ذوق و شوقی که داری و محتوایی که با عشق تولید کردی همون لحظه داره ریاکشن میگیره. و انقدر من به این اعتیاد دارم که دیگه ولش نمیتونم بکنم دیگه. یعنی همیشه استریم اولویتمه، با اینکه شاید حتی خیلی وقتا درآمد یوتیوب بیشتر باشه. به کورنر امیرعزت خوش اومدی. امروز امیرعزت به استودیو کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد استریمینگ صحبت کنیم. چرا اونجا دوست دارم؟ چون یه عالمه آدم هستن که منو دوست دارن. ببینیم چجوری تبدیل شده به پرمخاطب ترین استریمر ایران. یعنی به خاطر مخاطب کاری نکردم. شما الان در هر لحظه از شبانه روز وقتی وارد استریم امیرعزت میشی میبینی چند هزار نفر مخاطب نشستن و اونو دارن تماشا میکنن. بعدن به من نگی مثلا من 20 سالم شد سر تو مثلا نتونستم درس بخونم. برو درستو بخون. ببینیم این دستاورد نتیجه چه چیزهایی بوده. مهمترین چیز تو استریمر بودن این همه استریمرهای خفن قبلش ویور خفن بودن. اگه یک نفر بخواد برای اولین بار وارد فضای استریمینگ بشه چه ویژگی‌هایی رو باید مد نظر داشته باشه؟ مدل چت کردن آشنا باشی، با شوخی‌های تو چت آشنا باشی. چه ویژگی‌های شخصی رو باید در خودش ببینه تا به سمت استریمینگ بره؟ ادیتورم واسه مخاطب پیدا کردم، زنم واسه مخاطبان پیدا کردم. ارتباطش با مخاطب رو چطوری اینطوری قوی کرده؟ برای من چیزی که خیلی با ارزش کانکشن دیگه، ارتباط با کلی آدم تو حوزه‌های مختلف آشنا میشی. چطوری مخاطب‌های خودش رو به خودش وفادار کرده؟ من همه اطرافیانم مخاطبم بودن اول. امیرعزت یه کار جالبی انجام داد. چند تا سوال از من پرسید و اونها رو در مورد کوزی کورنر جواب دادم. پروندهشو بستم گذاشتم کنار. اگه فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه با من و امیرعزت همراه باشید. تو هر وقت بتونم استریم رو ادامه بدم. حسودیم شد به خدا. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی یه چند دقیقه با هم دیگه گپ بزنیم. هفته پیش 1.5 سال شد که ما انتشار پروژه کوزی کورنر رو شروع کردیم. اول از همه ممنون به خاطر اینکه هیچ وقت فکر نمی‌کردیم توی این بازه زمانی جامعه مخاطبمون به بیش از 185,000 نفر برسه. تو طول این بازه ما 90 تا گفتگو تا به امروز منتشر کردیم. این 73مین کورنره که میشنوید و میبینید. 17 تا هم زیتاک بوده. چیزی که توی طول این ارتباط، این همراهی برای من یه ذره ناقص بود، مدل ارتباط من با شما بوده. برای همین یه کاری کردیم. یه اکانت تلگرامی رو اندازی کردیم که از طریق اون بتونید پیام‌های متنی، پیام‌های صوتی و حتی ویدیوهای خودتون رو برامون ارسال کنید تا بتونیم ارتباطمون رو عمیق‌تر و نزدیک‌تر کنیم. هر سوال کلی که در مورد کوزی کورنر، خلاقیت، تولید محتوا داشتید میتونید از این طریق با ما در ارتباط باشید. بعد از هر اپیزودی هم که منتشر میکنیم قرار بیایم در فاصله انتشار هر اپیزود یه مینی اپیزود منتشر کنیم. توی اون در مورد کامنت ها صحبت کنیم. در مورد سوالاتی که نسبت به اون گفتگو برامون ارسال کردید گپ بزنیم. شاید بتونیم این مدلی ارتباطمون رو عمیق‌تر و نزدیک‌تر کنیم. توی کپشن هندل تلگرامی که برای این کار در نظر گرفتیم گذاشتیم. توی نسخه ویدئویی هم احتمالاً پایین تصویر دارید می‌بینیدش. برای نسخه صوتی هم بگم که هندل کوزی کورنر کامیونیتی در تلگرام صندوق دریافت نظرات، سوالات و انتقادات شماست. با ما از این طریق به صورت مستقیم در ارتباط باشین. قراره با هم کلی کارهای جذاب و مختلفی رو تجربه کنیم. بریم ببینیم با امیرعزت در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. بعد از اون میبینم تو. چطوری امیرعزت؟ موفقتم. دمت گرم که به کوزی کورنر اومدی. مرسی از دعوتت. خوشحالم که اینجا. قربونت برم. گفتم بیای با هم بشین گپ بزنیم. من کلاً استریمینگ برام خیلی ناشناخته است. دوست دارم ببینم که چه تأثیری بر روی مهارت‌های نرم تو داشته. توی چه حوزه‌هایی کمکت کرده که رشد بدی، خودت رو توسعه پیدا کنی. الان اگر اشتباه نکنم تو پرمخاطب ترین استریمر محسوب میشی. بارها من اومدم چک کردم دیدم 5,000 6,000
10,000 15,000 نفر در لحظه دارن تماشات میکنن. چطوری به همچین چیزی دست پیدا کردی، رسیدی که بتونی مخاطب رو آنچنان قلاب کنی که ساعت 3 صبح چند هزار نفر بشینن جاست چت هم نمیگی، جاست چت میگی، جاست چتاتو تماشا کنن؟ ببین مسیر اولین جوابش اینه که استمرار دیگه. مهمترین چیزش کنم این بوده. یعنی من 8 ساله دارم هر روز فعالیت میکنم واقعا. یعنی شاید تنها زمانی که استراحت کردم همون چند ماهایی بوده که اینترنت قطع بوده و اینجوش مسائل، وگرنه یعنی همش من هر روز فعالیت کردم. مهمترین چیزش واقعا این بوده. یعنی من اینقدر دوست داشتم و عاشق این کار بودم هیچ وقت استراحت نکردم. یعنی اصلا نیازی به استراحت هم نداشتم. یعنی اینقدر دوست داشتم نیازی به استراحت نداشتم. یعنی هر روز با عشق این کارو انجام دادم. مهمترین چیزش این بوده. هیچ وقت کنار نکشیدم. یعنی چه توییچ فیلتر شده و فرداش دوباره اومدم با همون انرژی که دیروز مثلا 2000 تا ویو بوده، بعد فیلتر یهو شده مثلا 50 تا دونه. واقعا اولین استریم بعد فیلترینگ 50 نفر اومدن. مثلا در صورتی که مثلا هفته قبلش 4000 نفر اومده بودن. یعنی شوک عجیب غریبی بود. یعنی همیشه با همون اشتیاق، یعنی به عدد مثلا اشتیاقم بر اساس اون عدده نبود. و این فکر کنم مهمترین چیزش اول که بوده. استارت زدی چند تا مخاطب داشتی؟ مثلا فن بیسی داشتی بعد استارت زدی؟ آره برخلاف بقیه که نداشتم من داشتم. اکثر استریمرها خب شروع کردن یعنی همه مثلا یه دونه ویو، دو تا ویو، مثلا بابام نگاه می‌کرد، مامانم نگاه می‌کرد، اینجوری بودن. ولی مثلا که تو رینبو قهرمان کشور شده بودم و اینا، بچهای رینبو منو میشناختن. بعد یه کانال تلگرامی داشتم که اونجا دنبالم می‌کردن. من هم مثلا دوست داشتن که بیان استریم‌ها رو ببینن. من یه فن بیسی داشتم. یعنی اولین استریم می‌کنم 15 تا مثلا ویو داشتم 2017. بعد آره یه فن بیسی داشتم. یعنی از اولش اینجوری نبودم که مثلا بگم مثلا چت خالی رو تجربه نکردم هیچکی نباشه. آره اینجوری بوده شروعم. تو به عنوان یوتیوبر کامنت‌ها رو خیلی دوست داشته باشی. یعنی اون اینکه بری ببینی در مورد اون محتوایی که تولید کردی چی میگن، نظرشون چیه. حالا مثلا فکر کن خب استریم این موضوع رو به تو در لحظه داره میده. یعنی تو تمام اون ذوق و شوقی که داری و محتوایی که با عشق تولید کردی همون لحظه داره ریاکشن میگیره. و انقدر من به این اعتیاد دارم که دیگه ولش نمیتونم بکنم. یعنی همیشه استریم اولویتمه. با اینکه شاید حتی خیلی وقتا درآمد یوتیوب بیشتر باشه. و این 10 نفر هستن که اون استمراری که تو داری میگی رو دارن تو کارشون. آره. حالا چه به عنوان استریمری که گیمر هم هست، چه به عنوان کسی که کار سرگرمی داره میکنه، ریاکشن داره میره، میشینه جاست چت میکنه، یا حتی مثلا کیا که میره سمت موسیقی، استریمای موزیک میذاره. ولی هیچ کدوم نمیتونن نتیجه‌ای که تو گرفتی رو بگیرن. پس قطعا باید یک سری المان‌های دیگه هم بازی باشه. یعنی شاید اینکه همیشه دوست دارم آپدیت باشم. یعنی یعنی من هنوزم ویور خوبیم. فقط تولید کننده محتوا نیستم. هنوز نگاه میکنم. یعنی میرم تو اوقات خالیم استریمای خارجی رو نگاه میکنم. خارجی‌ها رو نگاه میکنم. آره ایرانی که اصلا نمیبینم. با احترام به همه همکارام اصلا نمیبینم. یعنی میرم استریمای خارجی رو نگاه میکنم و به عنوان ویور نگاه میکنم. یعنی کاملا میرم مخاطبشم، یعنی چت میکنم، ارتباط دارم. و هنوز این ژانر محبوب چیه اون وقت؟ من جاز چت دوست دارم. اونورم میری جاز چت می‌بینی؟ کایسنات نگاه میکنم، ایکس کیو سی نگاه میکنم، دوست دارم. و برای رینبو 6 گیم هم فقط برم رینبو نگاه کنم، گیمی که خودم حرفه‌ای میزنم. بعد آره میام نگاه میکنم. بعد خیلی خب من علاقه دارم به این که مثلا الان اگه کوزی کنه نگاه میکنم پیش خودم اون خارج از کادر رو تصور میکنم. الان این نوره رو چجوری گذاشتن، مثلا فکر میکنم مثلا فکر پشتش چی بوده این نوره رو اینجوری گذاشته. مثلا فکر میکنم چرا مثلا این گردو رو اینجا گذاشت. همش به اینا فکر میکنم. مثلا این مدل خیلی از ویورها که حالا من خیلی دوستم دارم و ریاکشن من دوست دارن، یا آدم مثلا که میدونم متنفرن که این امیرایزد چه قفلی میزنه، مثلا داره یه چیزی رو ریاکت میره، مثلا پاز میکنه، مثلا راجع به اینکه چرا میا پلیز مثلا اون گوشه اون پیانو رو گذاشته، مثلا راجع به اون 2 ساعت صحبت میکنه. این قفلیه. من فکر کنم این خیلی کمک میکنه. مثلا میرم تو استریمر خارجی، مثلا توی 10 دقیقه که مثلا اونجا هستم، اون 10 دقیقه رو همش فکر میکنم این چرا اینقدر جذابه، چیکار کرده، مثلا پرسشگری. آره خیلی. مثلا همش فکر میکنم این رمزش مثلا رازش چیه که الان مثلا دارن 40000 نفر نگاهش میکنن، چیکار کرده. بعد همه اونا رو هی بهش فکر میکنم، سعی میکنم سرچ کنم، بعد یاد بگیرم، ببینم من میتونم بهترش رو انجام بدم. مثلا الان
یه چیزی که تو استریم من واسه دونیتورا جذابه این پرینت شدن دونیت اصلا دیدی یا نه؟ آره بله پرینت بله میشه. بله. بعد آره یه استریمر کره‌ای شعبده باز بود. بعد یوتیوبش معروف بود ولی تو توییچ مثلا 20 نفر نگاش می‌کردن. اسمش یادم نمیاد. اصلا دیوونه استریم این 20 نفر نگاه می‌کردن. ولی روانی استریمش بودم. اینقدر حس خوبی داشت استریم این. میشستم 2-3 ساعت نگاه می‌کردم. خیلی یه سری ورق می‌آورد تردستی می‌کرد. خیلی چیل بود فضاش. بعد این هر وقت که سابسکرایب میشد یه دونه پرینتر رو چسبونده بود به سقف. اون پرینت می‌کرد کات می‌خوند اینجوری آروم اینجوری میومد رو هوا میگرفت میخوند. و من اصلا روانی این حرکت بودم. مثلا رفتم سابسکرایبش کردم و اینا. گفتم خب اوکی من وقتی اینقدر جذب شدم و اینقدر برام جذابه خب این حتما واسه مخاطب منم میتونه جذاب باشه. منم مثلا بیام این کارو بکنم چرا نکنم. مثلا من بیام حالا متفاوت ترش کنم. مثلا رو اون کاغذه مثلا شکل بیارم موز بذارم رو دیزاین اون کار کنم. من رو سقف نذارم مثلا یه بغل میزم باشه از همونجا برم مثلا دوربینم عوض شه در لحظه. مثلا اون یه پدال الگاتو مثلا همین مثال الان این با پدال دوربینو عوض می‌کرد. پدال الگاتو داشت. الگاتو یه پدالی داره با پا میتونی مثلا کات بزنی ویدیو رو. رو زمین قشنگ یه پدال رو زمین میذاره. بعد این پرینت که میشد این اتومات این کارو نمی‌کرد. پدالا رو میزد دوربین عوض میشد بعد مثلا نشون زاویه‌اش عوض میشد. مثلا اگه تردستی که می‌کرد یه دوربین رو سقف داشت از بالا میگرفت دستشو. بعد دونیت که میشد با پدال میزد دوربین میومد رو به رو کاغذ اینجوری میومد کاغذ رو میگرفت. بعد من گفتم مثلا مثلا پدال بانمک بوده ولی حس می‌کردم غیر حرفه‌ای‌تر از اون چیزی که من دوست دارم. بعد مثلا یه اتوماسیون دوست داری. آره یه برنامه‌نویس مثلا یه اپ درست کرد کد زد که مثلا آقا دونیت میشه بلافاصله دستور بده که دوربین خودش عوض شه بره روی دوربین دیگه زاویه‌اش عوض شه مثلا اینو بهترش کردم به نظر خودم. میگم مدل شاید این تو تمام این چیزایی که داری میگی الهام بخش بوده تو کاری که داشتی میدیدی. آره. نکتهش درگیر کردن مخاطب با استریم بوده یا یه ویژگی دیگه یا داری بهش مثلا اطلاق میکنی؟ فکر کنم همش درگیر می‌کنم که چجوری مخاطب بیشتر سرگرم بشه. یعنی براش همش سرگرم کننده باشه همه چیز تو اون لحظه‌ای که اونجاست. یعنی اگه مثلا تو به عنوان مخاطب اصلا نشستی فقط نگاه می‌کنی دونیت هم نمی‌خوای بکنی یکی دیگه قراره دونیت کنه اون تایمی که داره به دونیت اون پرداخته میشه برای تویی که دونیت نکردی هم جذاب باشه. این برام مهم بود. یعنی اون لحظه هایی که به تو ربطی نداره و خیلی بهش علاقه من نیستی هم تو رو باز برای تو جذاب باشه. یه جورایی غیر مستقیم داری میگی که کلید اصلی ماجرای تو اینه که استریمات برای مخاطب سرگرم کننده. آره مهمترین چیز واسم همینه. یعنی من تایمی که مثلا میخوام برم مثلا دستشویی یه استریمر دیگه میگه بچه‌ها دارم دستشویی می‌کنم میشه میره بعد دوربین همینجوری صندلی خالی شده نشون میده من دکمه میزنم مثلا کامرام آروم اینجوری مات میشه بعد یه موزیکی پلی میشه خیلی چیل دوباره تا میام میزنم اون برداشته میشه موزیکم قطع میشه. یعنی خب اون تایمه این اتفاق بیفته. یعنی تایمی که حتی نیستم با یه وسیله دیگه سرگرم بشه. میدونی یا مثلا تو دوناتونا معمولا استریمرها توضیح بده که دوناتون کسی نمیدونه یه این دو ماراتونه به این شکل حالا تو استریم به ازای هر مبلغی که مخاطب شما حمایت مالی میکنن دونیت میکنن به یه تایمری اضافه میشه. اون تایمی که تو موظفی استریمتو برقرار نگه داری. یعنی اگه مثلا تا 100 روز هم ادامه پیدا کنه اون تایمرش تو باید 100 روز لایو بمونی. بعد تو پیکت الان چقدر بوده تا حالا؟ این پیکش از نظر تایمی خیلی مهم نیست به خاطر اینکه تو میتونی مبالغ مختلفی تعیین کنی. یعنی مثلا من میتونم بگم هر ثانیه من 10,000 تومان میارزه از نظر مالی یکی میتونه مثلا بگه 100,000 تومان میارزه. خب و ممکنه مثلا اون تو 20 روز من تو 20 روز از اونی که 100 روز لایو بوده خیلی بیشتر در بیارم. بیشتر اون عدد مهمه ولی تایمی خب من 75 روز بیشترین تایمی بودی که لایو 75 روز لایو بودی 24 ساعت. آره 75 روز سال پیش که اونم مریض شدی؟ نه خب بعد تاثیر روانی نمیذاره. بستگی داره به کاراکتر خود اول اصلا چه جور آدمی هستی لایف استایل چه جوریه. یه مسئولیت سنگینیه دیگه. مثلا مخاطب تو اومده تو رو شارژ کرده که حتما استریم بمونی بعد ممکنه صبح بیدار بشی حالشو نداشته باشی حوصله‌شو نداشته باشی ولی خودت رو مسئول میدونی دیگه. آره چجوریه کاری که مثلا من اولا که خب قبلش نگاه میکنم بقیه چه جوری دارن استریم میکنن به خارج ساباتون میذارن دوناتون نمیذارن. اونم یعنی به اساس هر سابسکرایب اضافه میشه بهشون چون ساب توییچ پولیه. مثلا اشتراک میخرم برای اون یوتیوب اون استریمر پول میدم بابتش. ما خب چون خیلی از استریمرها تو ایران سر این که تحریم ایران درآمد ندارن از سابسکرایبشون دوناتونش کردیم. یعنی خودم مثلا اسمشو گذاشتم دوناتون که دوناتون اضافه کردیم.
خب این یهو موجش راه افتاد تو توییچ، به حدی که دیگه خود توییچ اصلا یک کاتگوری اضافه کرد به نام کاتگوری اسلیپ استریم. برای تایمایی که استریمرها نبودن هیچ چیزی وجود نداشت. این نه قانونی وجود داشت. مثلا توییچ میگه تو باید حواست به چتت باشه، همیشه باید مدیریت کنی چتت رو، نباید همینجوری خالی بذاری. اومد اینو کاتگوریشو اضافه کرد، اسلیپ استریمو گذاشت. بعد اینو مثلا قانونی دونست که نباشی بری بخواب جلو دوربین. قبلا مثلا دیدم. خب من اصلا اسلیپ استریم برام جذاب نبود، یعنی حس مثلا سوء استفاده میداد بهم که مثلا یارو خوابیده و تو دوناتوم مثلا 12 ساعت طرف خوابیده. بعد اومدم توی کلی گشتم ببینم مثلا چیکار میشه کرد که اون تایم هم سرگرم کننده باشه. تو اولین دوناتونم چیز کردم، یه گیمی رو اضافه کردم. گیم رو صفحه استریم میاد، بعد اینا مخاطبه از داخل چت با یه سری کامند میتونن اون گیم رو با هم بازی کنن. چند نفر همزمان میتونن مثلا این بازی هی ریست میشد. مثلا میگم مثلا یکی از گیماش همون دوز بود، هر کی اولین نفر شروع میکرد بعد نفر دوم میتونن با هم بازی کنن. دوباره همه تو نوبت وای میستادن. تا میگه نبودم این بزرگ رو صفحه با سرگرمی مخاطب بوده. من نیستم هم اینا یه حالی کنن دیگه، دوست دارن اینجا باشن. این که مهمون دعوت می‌کنی جای خودت میشه پشت سیستم چی؟ این دونتون بعدین بود که گفتم اصلا ما دیگه اسلیپ استریم نداشته باشیم. این 75 روزه بود. این معمول بود توی مثلا خارجی‌ها کسی دیگه بیاد جاشون بشینه استریم نه اسلیپ استریم راحت اونا میذاشتن، یعنی اکثرا اسلیپ استریم تو کامیونیتی اونا معموله. حتی مهمونم دعوت میکنم مثلا با مهمونه میخوابم، مثلا 10 نفرم مثلا تو استریم کایسنات برای مثلا بغل هم مثلا همین فان هستن خودش. خب بعد ولی مثلا خیلی عجیبه آره. مثلا مخاطب بره آنلاین بشه خواب بودنه. آره که خودش یه سری ایده هم آورد دیگه. مثلا طرف دونیتو میذاشت رو اسپیکر، بعضا مینوشت که اگه دونیت کنی من میتونی من از خواب بپرونی. به هر چی مبلغش بیشتر بود صداش بیشتر بود، مثلا این کار اینجوری هم می‌کردن. تکست می‌نوشتن. آره دیدم اینا. بعد من اومدم چیز کردم، گفتم ما 3 شیفت استریم می‌کنیم، یعنی من مثلا شایان که رفیقم میشناسیدش صبح میاد، علی زودیاک ظهر میاد، من شبا میام. ما 24 ساعت لایویم و 24 ساعت محتوا داریم که 75 روز ما این کارو کردیم. یعنی 75 روز 3 تا آدم بودیم که 24 ساعته تولید محتوا می‌کردیم. خیلی وحشتناک. فهم کنم مدل ارتباط هم اینطوری قوی‌تر هم داره میشه دیگه، یعنی خود این مدلی با مخاطب ارتباط گرفتن کمک میکنه که بهت مخاطب خیلی وفادار بشه. دقیقاً خیلی وفادار پیدا میکنه. واسه اینجوری ما مریض نشدیم دیگه. آره من فهمیدم. حالم خوب نبود علی تو برو. این خوبه. این خوبه که هم تیمی و همکارم داشته باشی. اینا میگم به استریمرها که مثلا سر دوناتون اینجوری چیزا، چون به هر حال خیلی وسوسه برانگیزه دیگه، پول میگیری خب که به تایمرت اضافه شه. ولی همیشه میگم اول خودتون رو دوست داشته باشید، چون اگه خودت دوست نداشته باشی دیگه واقعا نیستی که اصلا کسی بخواد دونیتت کنه واسه اینکه تایمرت بیشتر شه. فکر کنم دیروز پیروز بودش مثلا گفتی من صبح میخوام برم بانک فلانی به جای خود من تو استریم هست تا من از بانک برگردم. آره دیگه، چون میگم باید خودت دوست داشته باشی، وگرنه اگه من بخوام فقط تو لایو باشم به یه سری مثلا مسائل مهم زندگیمم نرسم، چون بعضیا فکر میکنن این یه چالشیه که باید با پول تو رو آزار بدن انگار. خب مثلا برای بعضیا این دوناتون اشتباه جا افتاده. ولی من میگم نه، مثلا تایمر که نیستم تایمرم پاز میشه. من اینجا هنوز دوناتونم خب، ولی تایمر من پاز شده. کی دوناتونی قبل شروع کردی؟ از 1 فروردین دیگه الان شده 74 روز. آره فردا دیگه رکورد قبلیه رو میزنم. بعد میگم الان من تایمر رو پاز میکنم. مثلا بعد اینو از اول توضیح دادم، گفتم من اسلیپ استریم ندارم، تایمی هم که نیستم تایمرم حرکت نمیکنه، فقط وقتی تولید محتوا میکنم تایمر جلو میره. بخاطر اینکه خب بعد به خودم اهمیت بدم دیگه. درستش هم همینه. سوال اصلی این بودش که چه چیزی باعث شده استمرار رو گفتی تو ادامه صحبتات، اینکه تمرکزت روی سرگرم کردن مخاطب هست رو هم بهش اشاره داشتی. دیگه فکر میکنی چه چیزی اهمیت داره؟ یک زمانی من فکر میکنم کیفیت هم مسئله مهمی بود، ولی الان انقدر همه دیگه کیفیتاشون بالاه فکر نکنم کیفیتش موضوعیت باشه. آره انقدر برام اصلا مهمه که اصلا دیگه نگفتمش، یعنی بدیهی بود نظرم. آره کیفیت خیلی مهمه. من اوایل استریمم که مثلا من با PS4 فقط استریم می‌کردم، هیچی نداشتم، نه کامera داشتم، هیچی، دکمه شیر دسته رو می‌زدم لایو می‌شدم رو توییچ، همین. خودت هم نمی‌دیدی صدا تو می‌شنیدم فقط؟ آره اصلا اوایل صدا هم نمی‌شنیدم، فقط گیم پلی. آره با اون حال مخاطب پیدا کرده بودی؟ مثلا بازی منو ببینن چون من قهرمان کشور شده بودم. خب باشه. آره بازی مهم بود درش، فقط بازی دیدنه یعنی سرگرم کننده است برای اون پلیرایی که دوست داشتن بازی یاد بگیرن یا حرفه‌ای تر بشن. آره خیلی خود اونا پلیر جدی بودن. آره
این کامیونیتی رینبو پلیرها دوست داشتم ببینم. دوربینه رو که خریدم دقیقاً همون موقع تو اون شرایط مثلا باز دیدم استریم خارجی چیکار میکنن، بعد دیدم اینا اصلا گیفت دونیت و اینجور چیزا دارن، اینا حتما پی سی می‌خواست. یعنی تو اگه حتی رو کنسول هم می‌خواستی استریم کنی باید اینا رو با یه کامپیوتر میآوردی، یعنی با یه کامپیوتر دو تا سیستم دیگه، یه دونه مثلا برای PS4 رو کپچر می‌کردی تصویرشو اونور اینا رو اضافه می‌کردی. من اصلا بودجهشو نداشتم. یه چیز دیگه دیدم اونو میتونم انجام بدم. دیدم یه گزینه‌ای داره خود PS4، تو اگه پشت پرده سبز بذاری میتونی کروماکیو بزنی بک‌گراند رو حذف کنی. و خب من اتاقم بک‌گراند مثلا زشتی داشت، یه دیوار اصلا معمولی سفید، اتاق کاملا آپارتمانی. بعد گفتم اوکی، رفتم یه دونه پارچه سبز بابام از مدرسه معلمه از مدرسه آورد، بعد اینجوری پشت سر ما پونه زدیم رو دیوار، من دشمن گزینه کروماکیو زدم بک‌گراندم حذف شد. و برای مخاطب من اصلا خیلی خفن بود، مثلا ای چه جوریه مثلا تو پشت خودش رو گوشه پایی. آره بعد مثلا مخاطب ایرانی که از اهل استریم نبود خیلی خفن بود. یعنی مثلا اون زمان اگه اینقدر توان داشتم باز به کوالیتی اهمیت دادم و این دیگه همیشه با من مونده. یعنی اینکه همیشه مثلا بهترین دیوایس ممکنه بگیرم، همه چی بروز باشه، با کیفیت باشه. مثلا همین SM7 الان یه مدل جدید داره DB که دیگه چیز نمیخواد، کلاود لیفتر نمیخواد دیگه، خودش ولتاژش رو درست کرده. رفتم اینو آپدیت کردم که مثلا این اونجوری ببین چی میگم، این کرمای این شکلی کیفیتی رو دارم همیشه دیگه و اینم خیلی مهمه. ما در مورد پارامترهای بیرونی تا الان صحبت کردیم. درونی فکر میکنی چه ویژگیایی امیر ایزد داشته که مخاطب رو تونسته نگه داره، سرگرم کنه و تو استریم موفق باشه؟ یکیش خیلی بهش فکر کردم همیشه به نظرم تأثیر گذاشته، این همین شوق به سرگرم کردن بقیه. یعنی مثلا اگه تو مدرسه بودم من اونی بودم که بقیه رو بخندونه، دور هم جمع کنه، اکیپ درست کنه. یعنی قشنگ با بقیه تو این مورد فرق می‌کردم. یعنی مثلا اونی که تیکه مینداخت به معلم همه میخندیدن من بودم. نمیدونم اونی که اکیپ جمع می‌کرد، با اکیپا دعوا را مینداخت، دراما درست می‌کرد. یعنی تو همون مدرسه‌ش هم باز من بودم. آدمی بودم که بولد بودم. نمیدونم شاید خیلی مثلا شوق به دیده شدن، توجه، خیلی بیشتر از جلب توجه می اومده. بعد چه احساسی رو بهت میداد؟ رضایت. آره فکر کنم من از جلب توجه می اومده. چون مثلا من فکر کنم پدر مادرم چون جدا شدن تک فرزندم بودم، خیلی انگار تو درون من احساس تنهایی هم می‌کردی مثلا؟ آره 100%. فکر کنم به خاطر اون بوده. خیلی دوست داشتم توجه بهم جلب بشه. بعد این اشتیاقی که بخاطر به این موضوع داشتم تو استریم فکر کنم خیلی کمک کرده. چون مثلا برای مخاطب باز تو چش تو رو جذب میکنه دیگه. مثلا فکر کن اگه میرفتیم استریم مافیا 20 نفر دور هم جمع بودیم، یه نفری که اصلا اشتیاق داره جلب توجه کنه، ناخواسته توجه رو جلب میکنه واقعا بخوای نخوای. من این اشتیاقی که داشتم خیلی کمک کرده. بعد اونم که دیگه میل به برنده شدن دیگه، چون اول گیم میزدم و قهرمان شدم و اینا، یه همیشه اگه من بازی میکردم مثلا با تمام وجود میخواستم برنده شم، خیلی جذاب بود. الان یاد استریمی افتادم با مونس. آره استیل فیکشن. آره دقیقاً میله یعنی هرسی که اون بنده خدا داشت میخورد و قوت تو ذهنم. آره خیلی مثلا ویدیو 50 تا یوتیوبر بنیامین اول شدم دیگه. اینقدر که میگم تنها کسی بودم که اونجاشم خودم میکشتم اولشم. میگم اینو خیلی برای مخاطب جالبیه. آره فکر کنم تو اگر مثلا هدف اون بذاری تا بهش نرسی هم آروم قرار نمیگیری دیگه. آره بعد میگم این برای مخاطب اینکه تو داری اینقدر جلیز خب الان یه سوالی، تو که حالا اینطوری تو این جایگاه هم هستی و رقیب نداری؟ نه رقیب دارم. الان مثلا رقیب دارم اتفاقا. مثلا مثال میزنم الان مثلا خب ببین آخه تعدادایی که من دارم میبینم مثلا یه زمانی آره بیگز مونگو مثلا میتونستیم بگیم که لحاظ تعداد ویور و اینا. آخه من ویو رو نگاه نمیکنم. مثلا چیو پر نگاه میکنی؟ کیفیت طرف رو نگاه میکنم. تو کتم نمیره خوب باشه طرف کیفیتش. مثلا الان سامسابری خونه‌شو عوض کرده، بگم با نمکه. بعد الان مثلا هی داره هایپ میکنه که من یه اتاق خیلی خفن دارم درست میکنم، بک‌گراند نداره. آره نداره. بعد داره میگه آماده باشید که مثلا بک‌گراند خیلی خفن دارم و اینا. من میگم از همه مخاطباش هایپ ترم که این میخواد چیکار کنه. آره. فهمیدم. خب ولی یه کاری جالبی من دیدم. برای تولدت خونه سام جمع شده بود دیگه. آره سام سورپرایزم شد. بعد از اون یهویی من دیدم استریمای تو 10 نفر 15 اصلا شلوغ شده و اصلا عجیب شده. آره لنز سامسابری گرفتم. لنزش خوبه عوض کردم. آره این خوبه. مثلا من نقطه ضعف با خودت پیدا می‌کنی. آره مثلا من نقطه ضعف استریمم
از نظر خودم میگم مثلا ویور داشتم، مخاطبم راضی بود، اصلا کسی مشکلی نداشت، همه اوکی بودن با همه چی. من اوکی نبودم. مثلا یهو حس کردم من الان تایمی که باید یه تغییری بدم، استریمام بذار دست جمعی ترم بتونه ساپورت کنه. یعنی من چون یه لنز 5 میلیمتری داشتم، کادرم بسته بود، بله. مثلا مهمون میومد بعد خودشو به زور جا می‌کرد. بعد حس کردم اصلا من یه جوریه کلا مدل خودم که اصلا من مهمون میادم میارم. بعد گفتم خب چرا این پتانسیل رو به استریم اضافه نکنم، چون این پتانسیل اصلا فنی نداشتم، می‌خواستم 4 نفر بیان کادرشو نداشتم اصلا. گفتم اوکی من یه لنز 16 میگیرم که هم انقدر نزدیکم که اون کادر تک نفره خودم رو ساپورت میکنه، هم خواستم 10 نفر بیارم 10 نفر فقط بیارم. دیستورشن تصویر رو ممکنه ایجاد کنه اگر خودت نه الان نزدیک اوکیه، باشی خود دیگه. هر خدا رو چه خوبه. سر همین میگم الان مثلا اینو گفتم خب چرا من این نقطه ضعف دارم، اینم مثلا حلش کردم. میدونی چی میگم؟ اینجوریم دیگه. فکر می‌کنی چه ویژگی تو وجود خودت بوده دیگه. فکر کنم مثلا همین که دوست دارم با آدم‌ها ارتباط داشته باشم دیگه، اینکه مثلا چت بخونم، حالشون رو بپرسم، واقعا ارتباط میگیرم. یعنی خیلی‌ها مثلا براشون ویور واقعا فقط ویوره، یعنی یه عدد هستن. شاید مثلا میگن ایول من 2000 نفر امشب نگاه کردم. من نه، مثلا من یه گپ تلگرام فعال دارم، مثلا 7000 نفر توشن. متوجهش نیستم که این شخصیت منه ها، از ریاکشن مخاطب میفهمم که من اینو فرق میکنم. مثلا یهو تعجب میکنن که خود امیر ایزه داره الان تو گپش تلگرام وایس میده، تا طرف اصلا رو ریپلای میزنی واقعا خودت داری وایس میدی. بعد برای من عجیبه که من خب مثلا چیکار دارم میکنم، یعنی اونجا میفهم بقیه اینو نمیکنن این کارو. یا مثلا همه تعجب میکنن که کلا یه اکانت تلگرام دارم امیر ایزه پی وی، همینه دیگه، اکانت کاری ندارم، نمیدونم اکانت شخصی ندارم، همه دنیا مامانم تا ویور به این پیام میدن. و برای همه عجیبه که واقعا این اکانت تو مثلا من میشه به این پیام داد، تو بقیه اینجوری نیستن انگار. خب این آزاردهنده نمیکنه زندگی رو برات، این دائم در دسترس بودنه؟ اصلا یعنی شاید همینه که اصلا باحال واسهشون که من اوکی ام با این موضوع، اصلا اذیتم نمیکنه و دائما در ارتباطم دیگه، راحت، یعنی دایرکت اینستا باشه، تلگرام باشه، زنگ شمارم پخش شده 1000 با زنگ میزنن، رو استریم جواب میدم، حالا احوال میکنم، یعنی اینجوریه دیگه. من 920 مو دارم فکر کنم. این مدلی داستان و خب فکر می‌کنی تکیه ادامه داشته باشه این مسیر؟ نمیدونم، اصلا احساس خستگی که ندارم. من 28 سالم اوکی ام باشه، از 18 سالگی شروع شد، 10 سال شده دیگه الان. من مودریتورام همه یه سری بچه‌ای بودن که الان بزرگ شدن و حتی خیلی با هم بزرگ شدن دیگه. الان مثلا شایان که ادیتورمه 13 سالش بوده نگاه می‌کرده، امین پا 12 سالش بوده، 13 سالش، همشون 12 13 سال الان مثلا شدن 20 سال 21 سال 22 سال مهاجرت کردن، هنوزم من نگاه میکنن. این ویژگیه که شاید بقیه استریمرها ندارن. اینو احساس میکنم که خیلی از مخاطبا فنت میشن، عمرشون پای تو هدر میدن و خیلی از استریمرها از این لذت میبرن. یعنی حالا طرف داره پولشو بابت به تو میده یا زمانشو به تو میده و دلسوزی بابت این موضوع نمیکنن، یعنی چون میگم اوکی حالا این تموم شد، هر وقت فهمید داره اشتباه میکنه یکی دیگه میاد. و من همیشه ولی اینو به مخاطب میگم ببین اگه داری مثلا الان من دوناتونم، تو داری روزی 10 ساعت منو نگاه میکنی، من بهت بگم از الان منتی رو سر من نباید بذاری بعدن. یعنی اگه داری الان یه موقعیت، بقیه این کار میکنن، بقیه اصلا نمیگن و اوکی که طرف مثلا عمرش هدر بده. نه خود مخاطبو دارم میگم. مثلا مخاطب میره میگه که آقا من اومدم چه میدونم 5 سال تو رو تماشا کردم، عمرم هدر دادم. آره بابا بیخیال. خب به خاطر که چاقو زیر گلوش از نه، به خاطر اینکه انقدر سرگرم کننده است که نمیفهمه چی داره میشه. مثلا یعنی ما بحث اعتیاد به دوپامین آره که فرصتاشو از دست میده. یعنی مثلا حتی دونیت میکنه که تو به یه جایی برسی، خودش به جایی نمیرسه. استریمر میتونه مخاطب خودش رو ببینه کاتگوریش چجوریه، دموگرافیکش چجوریه؟ خیلی کم دیگه، یه سری خیلی شاید یه سری اصلا آمار اون مدلی تو استریم نمیشه داد. نه میگم مثلا من اینا همیشه میگم، مثلا میگم ببین اگه داری الان روزی 10 سال من نگاه میکنی، بعدن شد مثلا 25 سالت، نگی من 18 سالم بود سر امیر عزت خودم بدبخت کردم. و اگه الان داری یه فرصتی از دست میدی، از دست نده سر من، برو به کارت برس، برای من 2 ساعت وقت بذار، بعد تعادل ایجاد کنی. اینا همیشه میگم من. بعد خب خیلی از اینا بعدن بزرگ میشن و هنوز مخاطب من میگن دعوت کردم مثلا تو سر این موضوع حواست بود. من خیلی من از این خیلی میترسم این مخاطبی داشته باشم که مثلا بشه 26 سالش بگه چه غلطی کردم تو 18 سالگی اینو نگاه میکردم. از این خیلی میترسم و خوشم میاد اگه 26 سالش باشه بگه ایول من هنوزم نگاه میکنم اینو، به کارامم رسیدم، درسمو خوندم، دوست دخترمو داشتم. میدونی چی میگم؟ غیر از این که مخاطب تو داری سرگرم میکنی، فکر میکنی مخاطب برای چه چیزی همراهته؟ داره اینقدر سفت و سخت و وفادارانه دنبالت میکنه؟ همون سرگرمی یا میخواد تنهایی در بیاد، میخواد خوشحال‌تر باشه، همیناست. یعنی من چون ارتباط دارم و بهم خیلی پیام ناشناس زیاد میدن
میگن از حال و احوالشون و اینا، همینه بیشتر. خیلی تنها اکثرا، خیلی زیاد، چون هم خانواده‌ها خیلی تک فرزند شدن و این مدلی شده، هم بعد مثلا کرونا و اینا ارتباطات کمتر شده، رفت آمده کمتر شده، خیلی همه رفتن تو موبایله. بعد یه استریم مشابه استریم من خیلی فضای دوستانه ایه، یعنی میتونم بقیه بیان تو گروه تلگرام رفیق شن فلان، این یه فضایی شده اونا رو از اون حالت درآورده. بیشتر میان که یه جایی باشه حالشون بهتر باشه دیگه، یه جهانیه انگار اونجا حالشون بهتره. اینجوریه و خیلی بهم کمک میکنن، خیلی جاها خیلی همدیگه راهنمایی میکنن. خود چت فنی؟ آره چه خیلی جالب. راحت. آره من شاید میگم چون من چت ها رو نمیخونم، من فقط میشینم محتوا رو تماشا میکنم. به هر حال تو داری یه کامیونیتی پرورش میدی، وقتی مثلا طرف 5-6 سال روزی چندین ساعت رو دنبال میکنه، یعنی تو رو از خانواده‌اش داره بیشتر با ارتباط میگیره. وقتی ویوری داری که 4 سال روزی 7-8 ساعت رو نگاه میکنه، خب از خانواده‌اش بیشتر با تو در ارتباطه دیگه. این ناخواسته این اتفاق میفته، یعنی اون یه گروهی میشن که با هم ارتباط دارن، هوای همو دارن، مثلا میاد تو دیسکورد میشینن با هم گیم میزنن، با هم فیلم نگاه میکنن، این شکلیه. ولی میگم اون برای من خیلی مهمه دیگه. مثلا خیلی از مودریتورایی رو میشناسم که مودریتورای استریمرها بودن، الان پشیمونن که مثلا اون همه سال عمرشون رو هدر دادن واقعا. من دوست ندارم اینجوری باشه. به این فعالیت‌های جانبی چی میگی؟ دنبال اینم که یه نفر اگه این محتوا رو ببینه، بشنوه، بتونه بهش ذهنیت بده، کمکش کنه برای اینکه ایده بگیره اگر یک روزی خواست این کارو بکنه، میتونه کامیونیتی خودش رو جاهای دیگه هم بفرسته و درگیر نگه داره. اونور تو کامیونیتی خارجی خیلی این موضوع رواج داره دیگه. مثلا تو دیسکوردشون کانال میم دارن، یه سری میمر هستن اونجا میما رو میفرستن هر روز. یه سری شاید مسخره باشه برات این حرف که میزنم خندت بگیره. من رفتم دیسکورد همون 3-4 سال پیش، اول پندمی لاکداون، اولین بار بود که اصلا تازه فهمیدم چیه. انقدر فضاش برام گیج کننده بود. پیچیده است واقعا. هست. نتونستم تحمل کنم. یعنی سروره رو قشنگ رها کردم، برگشتم. شبیه انجمن اینترنتی هستی. من قبلا خودم که باشه بابا، زمان ما فرما خیلی اکتیو بود، میتونستی بفهمی اینو. من واقعا بعد من آدم مثلا چیزی هم نیستم، ناآشنایی نیستم، از اون نردا هم که همه ولی اینقدر برای من عجیب بود نتونستم مثلا. خودم نمیشه دیگه، چقدر مگه عمر داری همه اینا رو بخوای حرفه‌ایشی توش. آره دیسکورد پیچیده است واقعا، باحال واسه خودشون سریع. ولی این خیلی فوق العاده است که تو یه کامیونیتی ساخته باشی که حتی خودت هم اگر نباشی که ارزش افزوده‌ای خلق کنی، اونا کنار تو باشه و حتی برای تو، چون مثلا میمی که درست میکنن احتمالاً از ویدیوهای تو، از استریمای تو، از اون داستان هست دیگه. این مدل نیستش که میمای شخصی مثلا درست کنن. این فوق العاده است. ولی میگم موندگاریش رو اینه که حس نکنم بعد یه تایمی عمرشون هدر رفته. چون یهو میبینی یه آدمی بوده شماره یک این داستان بوده تو کامیونیتی تو، و بعد یه سال یهو استقرار مثلا عمرشون هدر داده، ول میکنه میره اصلا. درسته تو اگه مثلا بهش گفته باشی، حواسش باشه، میمونه واسه یه عمر. یعنی چون الان خیلی دیدی چقدر ادیتور ما الان تو اینستاگرام داریم از ماها ویدیو درست میکنن، خیلی هم وایرال میشه، میلیونی ویو میخوره و اینا. مثلا من میگم همیشه حواستون باشه برای خودتون هم یه راه درآمدی باز کنید. مثلا تو اگه داری الان هر روز از بنیامین ویدیو میسازی، حقوق نمیدید بهشون شما؟ اصلا با ما کار نمیکنن، واسه خودشون یه پیج زره طرف. مثلا مثال میزنم، مثلا ارفدیت معروفه دیگه، مثلا کوشان، اینا بچه معروفیه. عرفان که دیدم ویدیوهاشم واقعا جذابه. مثلا ادیتور ما نیستن ولی واسه ما دارن رسما ادیت میزنن، واسه ماها دارن ادیت میزنن. باشه یه جایزه همون دیگه میگم ببین این بدم بهشون میگم همیشه گفتم آقا خودتون باید یه ذره حواستون باشه دیگه، مثلا یه راه درآمدی پیدا کنید یا باید با یوتیوبرها صحبت کنید، یه ارتباطی بگیرید. من تو کامیونیتی اینور رو خیلی نمیدونم، ولی مثلا دیدم اون فن پیجایی که برای یه سری بچهای همسن سال ماه، یه سریاشون اصلا زی مجموعه خودشونن، یعنی طرف حقوق داره میگیره، دستمزد اینو داره، برنامه اینو داره که همین میگم اینجوری باید بشه دیگه. محتوا تولید کنه. خودتون بدونید یا فرهنگشو جا بندازید، من نباید این کارو کنم، خودتون این کارو بکنید. چون میگم نمیخوام مثلا مثال همین ارفدیت نمیدونم چند سالشه، ولی مثلا 3 سال دیگه نگه من این استعداد پای مثلا معروفیت فلانی هدر دادم واقعا. چون اگه براش آوردی نداشته باشه خب به همچین حسی میرسه دیگه. بعد خب خیلی حس غم انگیزیه دیگه، توش فکر کن مثلا شاید ناراحت کننده است. من دوست دارم اینجوری باشه. سر همین به مودریتورام همیشه میگم اگه داری مودریتوری میکنی، ادمین چت منی، برو به زندگیت هم برس. من بعدا به من نگی مثلا من 20 سالم شد
سر تو مثلا نتونستم درس بخونم، برو درستو بخون. حالا این الان کامیونیتی من این از یه شکلیه. احساس مسئولیتی داره میاد دیگه که آره. خودش رو نسبت به مخاطبش مسئول بدونه. آره خب ببین چون برای منم با سود داره ها، چون من اینجوری مخاطب خیلی وفادار موندگاری دارم. مثلا همین من مخاطب قدیمی دارم. اگه مثلا 4000 نفر این 4000 نفر جمع شده انگار. میدونی قدیمی توش زیاد داره. یه حلقه ای جا مونده و اون چیزی نیست جز محتوا. جای محتوا توی این بخش، توی این کار، توی این دستاورد کجاست؟ به این محتوا که دیگه اصل داستان اصلا همونه دیگه، که تو اصلا بتونی محتوای ارائه بدی که بیان نگات کنن دیگه. یعنی اگه محتوای نباشه که باید چی رو نگاه کنن؟ و اون محتوای مهمه. یعنی مثلا کاری که من میکنم ریاکشن میدم و خیلی ها انجام دادن یا انجام میدن. مثلا حالا ریاکشن رفتن خیلی ویوش مثلا به ترند هم بستگی داره دیگه. مثلا یهو تو به یه چیز ترند مثلا عشق ابدی و آره. اکثر بچه‌ها تو توییش میبینی آره از کسی که مثلا 10 تا ویور داره تا کسی که 10,000 تا ویوش هم داره بیشتر شده، همه 2 برابر 3 برابر شده. ولی خب مهم اینه که دقیقاً هم داستان فیر یوز است که سر کپی رایت جوش صحبت می‌کنیم. تو اگه واقعا استفاده منصفانه کنی و ارزش افزوده‌ای واسه اون محتوایی که بهش ریاکت میدی داشته باشی، بیا اصلا اینو باز کن. تعریف مشخصی داره فریوز؟ ببین چون من مثلا یه سری استریمای چه میدونم مثلا روز دیدم که یه فیلم سینمایی روز رو پلی کرده و فقط خودش نشسته داره تماشا میکنه و از اون ور مثلا سوال برام اینجوری ایجاد شده که توییچ مگه به روی این چیزا حساس نیست؟ تو بند میشن اینا، همشون بند میشن. خب آره چجوری همون بازنشسته داره تماشا میکنه؟ میکنه؟ کمه تا دیرتر بند میشه. مثلا اندازه ویو داشته باشه درجا بند میشه. چی کاری کنه؟ خب شما اون وقت چی؟ حالا فیلم سینمایی نی ولی مثلا یه برنامه سریال هم من یادمه تو استریم می‌کردی. ایرانی‌ها که اینا کپی رایت ندارن. خب اصلا روی توییچ و اینا رو پلتفرم خب مگه روی یوتیوب دارن منتشر کنن کانتنت آیدی براش درست میشه. یوتیوب ما خب ریاکت خب این کانتنت آیدی که اینور تولید میشه با مال توییچ یکی نی؟ نه چون اونجا اصلا رو توییچ درآمدی ندارن، اونجا درآمد دارن. اونجا نمیخوان تو رقیب درآمدی بشی دیگه. متوجه شدم. آره بحث اینه. بر همین یه سری از استریما فقط توییچ روی یوتیوب نمیره. چون اونا هم نمیخوان رو یوتیوب باشه، خب تو هم رو یوتیوب نمیبری. میگی باش. الان تو مثلا عشق ابدی و بعضی اوقات میری؟ آره عشق ابدی روی یوتیوب میری؟ لایو میرن فقط، چون لایوش برای اونا مشکل کپی رایت نداره. یه ویدیوش نذار. ما میگیم چشم. کلیپایی که از استریمت درست میشه هم نمیتونی بذاری؟ نمیذارم. نه اصلا من خودم کلیپ نمیذارم کلا. بقیه ولی ادیت میکنن تو اینستا اینا میذارن دیگه. من یوتیوب که اصلا نمیذارم. نه یه دونه چیز داشتی دیگه مومنت ایزد مومنت. خب نه نمیذارم کلیپ رو. از عشق ابدی نذاشتم چیزی. برای همون ماجرای کپی رایت نمیذاری؟ آره سر کپی رایت داره. آره میگم خب این مثلا محتوای روز رو تو بدونی چیه، مخاطب درگیرشه، بری سراغش. دیگه چی؟ دیگه چه چیزی فکر می‌کنی توی محتوا اهمیت داره؟ یا حالا تو کاری که من میکنم دیگه برای خود من میگم اون ارزش افزوده مهمه، نه صرفا ترنده. چون اگه ترند خیلی مهم بود الان مثلا من قسمت 24 فکر کنم عشق ابدی اومده، من 12 قسمت ریاکت رفتم. ولی بقیه دارن هر روز همزمان باش ریاکت میرن. تو دیگه اونا ادامه ندی؟ چرا؟ خب مثلا اینجوریام که الان گیممو بازی میکنم با آخر هفته مثلا عشق ابدی هم میبینم چون کپی رایت داره. یعنی اگه کپی رایت نداشت منم هر روز میرفتم. ولی چون دیدم مثلا من آخه واقعا فیر یوز ریاکت می‌کنم. مثلا الان عشق ابدی قسمتش 1 ساعت و نیمه، ریاکت من 4 ساعت و نیمه. به همون 1 ساعت و نیم؟ آره. در مورد چی حرف میزنی؟ این حرف میزنم راجع به هر چی که فکر کنی. این همون چیزیه که گفتی درگیرم میکنه مثلا این گردوه چیه؟ من توی اون مثلا 4 ساعت و نیم هم بار احساسی داره استریمم، هم بار فنی داره اون ریاکتی دارم میرم. مثلا راجع به دوربینشون حرف میزنم، بعد تحلیل میکنم شخصیت‌ها رو. میگم ارزش افزوده داره واقعا. ولی بقیه خب مثلا اگه 1 ساعت و 30 دقیقه ویدیو 1 ساعت و 35 دقیقه ریاکت میرن. تو این صحبتایی که انجام میدی صحبت امیر ایزد رو انجام میدی یا صحبتایی که مخاطب دوست داره بشنوه رو؟ نه همین هستم دیگه، امیر ایزد دیگه. آره نمیدونم مخاطب چی دوست داره اصلا کاری نداری ببینی مثلا مخاطب چه چیزی و علاقه داره؟ اصلا برای مهم نیست. راحتم میگم خیلی هم بهشون برمیخوره. تو فکر میکنی مثلا چند درصد خودتی تو استریمات؟ اگه دست و پامو چیزی نبسته باشه مثل سانسور و اینا 100%. میگم یه سری چیزا خانوادگی و خصوصیه
یا فردا دستگیرم میکنه و یعنی همش خودمم. آره می‌دونی چی میگم؟ این نکته جالبیه، چون مثلا من مهمون داشتم در مورد این صحبت کردم، میگفتن ما یه ذره فرق داره شخصیت مثلا جوله دوربینمون به عنوان کانتنت کریتور یا استریمر یه ذره مدیریت شده تره، مثلا فلان چیز و ویژگی خاص رو تو خودمون دیدیم اونجا برجسته ترش دارم میکنه. اگه مسئله مثلا خصوصی خانوادگیم نباشه برای مثال یا یه سری چیزا اینجوری نباشه همه‌ش خودمم دیگه. الان مثال اگه بخوایم این سوال رو جواب بدیم، جواب تو چیه؟ یک نفر بره سمت اینکه یک شخصیت نمایشی خلق کنه، یک نفر 100% خودش جلوی دوربین باشه. شخصیت نمایشی که دارم سخت‌تره میگم به نظرم. یه گیمری بودش که عینک میزد کلاگیس داشت، اسمش الان یادم نمیاد. دکتر دیسریسپکت. آها. خب اون مدلی منظورمه. اون سخت‌تره به نظرم. اون سخت‌تره؟ آره. خب هر کسی ممکنه اون شخصیت جذاب و جالب نداشته باشه، یا مثل تو مثلا اون مهارت این که بقیه رو دور هم جمع کنه یا سرگرم کنه رو نداشته باشه. اون سخت‌تر میدونم. مثلا الان چون مثلا من وقتی بیرون ببینن همینم، نباید تلاشی کنم و حتی اگه خسته باشم هم تو استریمم باز همونم، باز نباید تلاشی کنم. این به نظر من یعنی من انگار اون جای دو نفر کار کنه به نظرم. من همچین برداشتی میکنم. ولی من خودم هم دیگه. همین دکتر دیسریسپکت یه پادکستی اومده بود، اگر اشتباه نکنم توی کارین سمی شو اومده بود. بعد از اینکه بنش کرده بود تویچ یا یوتیوب. سر حاشیه اخیره. آفرین 2-3 سال پیش بود البته. دیگه چند تا بند داشت. چند سری بند شده. یه بندش خیلی باحال بود. تو تویچ تو توی مثلا فضای پابلیک اگه استریم می‌کنی مشکلی نداره. ولی ما یه سری فضای خصوصی تو فضای پابلیک داریم، مثل توالت‌های عمومی. و تو توی اونجا نمیتونی مثلا لایو باشی همچنان. این قانونی کیه؟ تو قوانین مثلا تویچ نوشته. واقعا میگی؟ آره. و مثلا دکتر دیسریسپکت رفته بود تو ایتری، بعد لایو بود، آیارل هم لایو بود. بعد یهو رفت داخل توالت ایتری، وارد فضای خصوصی شد تو فضای عمومی و بند شد. به این بهانه بند شد. آره. عجیب. آیارل که امیرعزت گفت میشه این ریل لایف. آره. استریمایی که از زندگی روزمره شون دارن میذارن. معمولا تو خیابون و بیرون و اینا میرن. چقدر بهانه عجیبی بود. حالا تو اون چیه داشت تعریف میکرد؟ میگفت این اتفاق افتاد، همزمان پارتنرم ولم کرد، بعد علاوه بیزنسی هم قرارداد فلان و فلان برند داشتم، اون کنسل کرد. شرکت خودش اخراجش کردن. خب اصلا میگم یه چیز عجیب غریبی بود. اومده و تعریف میکرد، میگفت من مجبور بودم هر روز برم استریم کنم و ادای یه آدم خوشحال شاد حال خوبو در بیارم. حالا بعضیش میگن ادا، خب ولی من شاید حالم بد باشه برم، بعضی دوستان دراماتیکش کنن نظر. خب تو حالت بد باشه میری استریم کنی؟ آره بعضی خب دراماتیکش میکنن. مثلا طرف مثلا میگه چه میدونم، تو دیدی این جمله‌ها که کمدین‌ها از هم بیشتر ناراحتن فلان، این من نظر خیلی اداه. مثلا من اگه میرم با حال بد میرم جلو دوربین، خب میرم اونجا چون اونجا حالم خوب میشه. اگه بگم من اومدم همه غم‌هایم رو پشت لبخندم پنهان کردم که شما شاد بشید، نه اصلا میام انقدر باحالیست که شما حال منو خوب میکنید، من حال شما رو خوب میکنم طبیعتا. چرا اونجا دوست دارم؟ چون یه عالمه آدم هستن که منو دوست دارن. میام جلو دوربین به این علت حالم خوب میشه. من میام که اصلا حالم خوب شه اگه حالم بده، نگه بخوام منتی بذارم. پس دو طرفه است. اینطوری نیستش که صرفا فقط اون مخاطبی که داره سرگرم میشه یه چیزی به دست بیاره. 100% همین دو طرفه است. داری میری یه جایی که چه چیزایی به دست میاری؟ اعتماد به نفست میده 100%. توی فضایی هستی که کلا دوستت دارن، تو رو تایید میکنن، خیلی اعتماد به نفست میده، حال خوب بهت میده، از خیلی چیزا تو رها میشی، خیلی دغدغه‌ها رها میشی. و برای من چیزی که خیلی با ارزش کانکشن دیگه، ارتباط با کلی آدم تو حوزه‌های مختلف آشنا میشی. تو اون 4000 نفر کلی آدم باحال پیدا می‌کنی. چی میگم؟ مثلا آرتینو من خب از مخاطبا پیدا کردم، ادیتورم از مخاطبا پیدا کردم، زنم از مخاطبا پیدا کردم. چقدر جالبه. آره من همه اطرافیانم مخاطبم بودن اول، همه کسی که نزدیکن. آره کانکشن با یه عالمه آدمی که شبیه من از نظر فکری سلیقه‌ای. خب خفنه دیگه، خیلی چیز با ارزشی. هیچ جمعی تو هیچ شغلی هیچ جایی همچین چیزی به دست نمیآوردم. چی از این دوست داشتنی تر، خیلی باحاله. تو الان فقط ژانر ریاکتو داری پیش میبری؟ نه گیم میزنم. گیم هم میزنی؟ خیلی گیم دیگه چه ژانر دیگه ای هست اگه بخوای انجام بدی؟ همینه فعلا، فقط ریاکشن میدم. نه خودتو نمیگم، کلا تو بازی استریمینگ. الان مهمون دعوت میکنم، کارهایی که مثلا مصاحبه میکنم، پادکست میگیرم، کار این شکلی دیگه. واسه میدنایت چی شد؟ الان گفتی یادم سوالی
میدنایت. ببین میدنایت میدونی که یه پادکست به اسم میدنایت هم چند ماه آره راه خیلی من افتاده. میفرستن، همش برام میفرستن که اینا اسم تو رو دزدیدن آخر. میدنایتو یهو حالم از کوالیتیش به هم خورد دیگه نساختم. یه برنامه دیگه هم تولید میکردی که هفتگی میومدی ویدیوهای یوتیوب چیز اسمش چی ویچ بود؟ واچ. اونم به نظرم یه چیزی بودش که هنوزم جاش خالیه، یعنی حیف آره ولی تبدیلش کردم به دوان واردز. می‌خواستم باشه. آره یعنی برای من کارکردشون خیلی با هم آره فرق میکنه، ولی انرژی واسه این موضوع گذاشتم رو اون کار. یعنی حس می‌کردم یه جایی برای تحلیل ویدیو آوردمش کردمش مراسم. یعنی اگه بتونی مثلا دوباره استارت بزنی، حداقل کسایی که تازه به کامیونیتی اضافه میشن و کیفیت خوبی دارن رو معرفی کنی. مثلا یه دختری رو اونجا معرفی کردی که ولاگای عجیب غریبه سانیا آره اصلا دیدیمس. اصلا اینقدر من با کانتنتش خوشم میاد. شاید الان فکر کنم اون بنده خدا هم 2-3 ماه هیچ چیز منتشر نکرده. داره فکر کنم میسازه الان درگیر و واقعا لذت می‌بردن. آره فوق العاده خیلی جالب عجیب. خیلی اصلا ارتباطی که خیلی بود. امیر امیکو بود، خود امیرعلی امارتی بود، بچگی تو امیرعلی امارتی هم ولی امیکو رو اون ور واسه همشن. آره ببین شاید بیام یه محتوای تو فکرش هستم چی ببینیم مثلا همچین فازی که آدمای مثلا چیزای مدلی رو معرفی کنم خوبا رو با همون تحلیلا همون شکلی، ولی دیگه نرم سراغ نقد کردن و نکات منفی و اینا. فیدبک بد گرفته بودی؟ نه فیدبک بد نگرفتم، حس می‌کنم نظرم خیلی عوض میشه بعداً. خب بخشی از پروسه رشد خب دیگه تو مگه آدم 8 سال پیشی؟ اینو تو قالب ریاکشن میرم، قالب ریاکشن کارو میکنم. الان یه چیز جالبی به ذهنم رسید. خب من اولین بارهایی که با تو آشنا شدم موضوع فضای رپ بود، یه کانال اصلا رپ داشتی. بعد از اون ور توی فضای استریمینگت قشنگ من یادمه میومدی انگوش میذاشی روی سری موضوعاتی که توی کامیونیتی موضوعات حساسی بود که متاسفانه تا بهت یه عنوانی هم داده بودن، کاراگاه پلیس. آره یه چیزی این مدلی هم بهت میگفتن تو مگه همون آدم 4 سال پیش نیستی، شخصیتی منظورم. ولی دیگه اون محتوا رو اصلا سمتش نمیری، دنبال نمیکنی، به خاطر اینکه توی فرعیت توی مسیر رشدت فرق کردی. نه یه ذره چیز شدم، زیادی درک میکنم. مثلا حس میکنم اگه مثلا میگم الان این کیفیت دوربینش بده دارم درستم میگم، مثلا بده خب دارم انتقاد درستی هم میکنم. و حس میکنم خب طرف مثلا زورش هم بوده دیگه، حالا مثلا گفتن من خیلی کمکش نمیکنه، مثلا اینجوری شدم میدونی. تو ریاکشن میگم تو کانسپت الان ریاکشن هم تو استریم میگم اینا رو، ویدیو رو نگاه میکنم نظر واقعی من میگم. ولی اینکه بیام یه محتوای جدی بسازم که بخوام ویدیوهای تو رو تحلیل کنم، حس می‌کردم یه ذره بی‌رحمانه داره پیش میره. نگران بودی که طرف مثلا دلسرد بشه ادامه نده. آره اصلا حس می‌کردم کلا اصلا چرا حال نگم دیگه اصلا ولش. اگه خب اون بخشی که آره اگه چیز خوب ببینم آره بعد تمش میدادی، زرش میدادی، یه موزه پلاسیده اونو خب میتونستی حذف کنی. آره میگم شاید برم سراغ این که اصلا بگم چی ببینیم و اینا، یه سری چیزای خوب معرفی کنم، علت خوب بودنشون هم بگم. یه سوالی الان من پیش اومد برام، تو الان برنامه هفتگی مشخص معینی داری؟ نه هیچ وقت اصلا اینجوری نیستم. اگه این کارو کنی من مخاطب جدیت میشم. نه در حد 2-3 روز آینده نهایتا. میدونی چرا اینو میگم؟ اگه من بدونم مثال حالا به جای ویکواش تو مثلا یک تایم مشخصی کانداکتور داری، فلان روز فلان ساعت در هفته میشینی و چه میدونم کانتنت کریئتور جدید معرفی میکنی، من مخاطب ثابت تو میشم. خیلی سعی کردم مثلا همین جاسچه تو بکنم 5 شنبه ساعت 12 شب، 4 شنبه شنبه، خیلی عوض شده توی 7-8 سال، ولی اصلا نشد. خب اینو که اصلا نتونستم رعایت کنم، واسه اینکه کاملا بابتش مودیم، یعنی باید مثلا من ریاکشن رفتنم یه بخشی از زیست تو شده. آره اصلا یه حالی میشم که میفهمم الان باید برم ویدیو ببینم، وگرنه اصلا حرف نمیتونم بزنم. یعنی الان میفهمم که الان وقتشه، مثلا الان وقتشه، همین الان میتونم هر ریاکشن بدم. به چی میخوای مثلا الان ریاکشن بدی؟ یه چیزی مثلا تو انگار روشن میشه ولی بقیه هفته خاموشه. خب این که اصلا هیچی. ولی به کوزی هم فکر کنم یه ریاکشن رفته بودی اوایل. آره کوزی رو دقیقاً تو ویکواش معرفی کردی. دمت هم گرم واقعا. یعنی تو اولین کانتنت کریئتور کامیونیتی بودی که کوزی کورنر رو شروع کرد معرفی کردن و واقعا ما ممنونیم بابتش. ممنون نکنشم، خیلی خفن بودی دیگه. نه با قربونت. دغدغه داری نسبت به
محتواها و کامیونیتی. آره. این دغدغه کجا داره میاد؟ احتمالاً تربیت خانواده شاید مهمترین بخشش باشه. تربیت خانواده دغدغه کامیونیتی چرا؟ کانتنت چرا کریشن که دیگه از وجود نداره شخصیتت بابا. میاد دیگه. مثلا اگه تو مثلا پدری داشته باشی که دغدغه من باشه، مثال میزنم، مثلا من بچه که بودم از سوپرمارکت محلمون رفتم بهش یه تراول فکر کنم بابام فیک داشت بهش دادم، یه چیزی خریدم. بعد مامان من اینو فهمید و پیگیر شد که ما برای شمش که بعد بریم اعلام کنیم، خبر بدیم، پس بدیم، میدونی مثلا چرا این کارو کردی. یا مثلا تو پارک بودیم، میشه یادم نمیاد، تو مجیدیه طرف داشت گوشه پارک گوشه بخش بازی بچه‌ها داشت مواد تزریق میکرد و مامان من همونجا وایساد، زنگ زد پلیس، پیگیر شد تا پلیس بیاد. مثلا گفت اینجا بچه‌ها بازی، مثلا من توضیح داد پسرم مثلا اینجا این آدم مثلا کار بدی میکنه، محل بازی بچه‌هاست، خطرناکه فلان. وقتی خانواده‌ات دغدغه من باشن و به از مسائل بی اهمیت عبور نکنن و تو بارها تو زندگیت اینو ببینی، میشه جزء از شخصیتت. ولی مثلا ممکنه یه پدری مثلا میگه مثلا جنسر از سوپرمارکت مثلا دزدیدی، آفرین مثلا باریکلا. یعنی اگه مثلا بهت یاد بدن که مثلا کارهای تو تأثیر میذاره رو آدم‌ها، تأثیر منفیش میتونه چه خطرناک باشه، اینا رو تو زندگیت ببینی، خب ناخودآگاه اتفاق میفته. من چون پدر مادرم جفتشون معلم بودن، خب خیلی اینو تو زندگی همش میدیدم. یعنی اینکه براشون مهم بود مثلا الان این دانش آموزه نمرش کم شده، خانواده‌اش مثلا نگرانن، این باباش کارگره، کمکش کنیم، مثلا این چیزای این شکلی. خب این تو قطعا تو شخصیت تاثیر میذاره دیگه، که مثلا من میشم یه آدمی که مثلا اگه میبینم فلان استریمر داره تو استوریش مثلا اینو تبلیغ میکنه که مثلا رانندگی با سرعت بالا خیلی خفنه، من میام تو استریمم میگم چرا مثلا داره اینو میگی، این کار بدیه اصلا. مثلا راجبش واقعا حرف میزنم. بعد نظر بقیه اینه که چه آدم مثلا تو سرت تو زندگی بقیه است، من چقدر گیر میدی، اینجوری بهش نگاه میکنن. ولی من نگاهم اینه که من به نظرم چون مخاطب مشترک دارم باید بگم که منم تاثیر خودم رو بذارم. تاثیرم گذاشته دیگه، چون یه سری تاپیکا رو باز کردی و باعث شدی دیالوگ حول اون موضوع دقیقاً اتفاق بیفته و مخاطبم حالا اگه خواسته تاثیر بپذیره پذیرفته، مثلا اگر همین که باشه مهمه دیگه. ببین یعنی وقتی مخاطب مثلا میاد توی ولی کامیونیتی، یه جاهایی مثلا برای خود من یه مقدار آزاردهنده بوده و نمیتونستم اینو بپذیرم. مثلا توی اون بازه‌ای که آریا و کوثر با هم یه سری درگیریایی داشتن، آره. خب تو داشتی تاپیکو باز میکردی، ولی من احساس میکنم اون درکه که در موردش صحبت کردی الان، آره، گفتی آره. که فکر میکنم اون موقع مثلا بیرحمانه وجود نداشت، برای همین در مورد یه سری چیزا صحبت کردی که دلیلش یه سری چیزایی بود که نمیتونم بگم دیگه. یه بازی بود که 4 ماه فعالیت نکرده بودیم و این مشکلاتی برای من پیش اومد که یه ذره منتالی خوب نبود اوضاعم. بعد درک نمی‌کردم که چه اتفاقی داره میفته. تأثیر کارمو نمیفهمیدم. فهمیدم. بعدا فهمیدم تأثیر کارم. یعنی اون موقع خیلی داشتم منطقی نگاه می‌کردم که من دارم راجع به چیزی حرف میزنم که کاملا پابلیکه و کار خلاف قوانین یوتیوب نمی‌کنم، پس کارم ایرادی نداره. ولی حواست به این نبود چه تأثیری ممکنه روی اصلا برام مهم نبود. حس می‌کردم اون باید حواسش باشه که چیو پابلیک کرده. اون بعد آره اونم به خاطر این بود که میگم چون انگار مثلا آرامش خودتو از دست دادی، پس آرامش بقیه برای بی اهمیت بشه. همچین حالتی داشتم. یعنی چون خودم انگار آرامش نداشتم. تو چیزی داری الان برای خودت استانداردی مثلا داری که تا اینجا پیش میرم یا محتوام رو تا اینجا میبرم، از اینجا به بعد میشه استاندارد، مثلا از اینجا به بعد زرد میشه، از اینجا به بعد میشه بیرحمانه، از اینجا به بعد میشه چه میدونم عادلانه. من تو ریاکشنم اینجوری هم که میگم به بچه‌ها گفتم تو استریم همیشه قبلا اینجوری نبوده، مثلا شاید تا 3 سال پیش برام مثال الان اینجوری ریاکشن میرم که اگه اون طرف که دارم بهش ریاکشن میرم چه سازنده محتوا باشه، چه مثلا اون کسی که تو ویدیوه، مثلا اگه عشق ابدی میبینم، اگه اون شرکت کننده میاد الان نظر منو میشنوه، جوری نباشه که نظر من خیلی ناراحتش کنه، دلش مثلا بشونه. یعنی مثلا خودم میذارم جاش که تا چه حد آدمو تحمل دارن دیگه. مثلا قبلا اگه مثلا امیر ایزد 20 ساله به ویدیو ریاکت میرفت، شاید اصلا یارو کلی فوش میداد، مثلا میگفت مثلا یارو چقدر دماغش فلان، قیافش اینجوریه، اسکل فلان بر مثال. الان ولی فکر میکنم که اصلا این چیزی که دارم میگم و اگه خود طرف اینجا بودم میگفتم یا نمیگفتم. میدونی چرا این سوال بر من ایجاد میشه؟
چون تو وقتی این تعداد مخاطب وفادار و جدی دارن دنبالت میکنن و این رفتارهای تو رو میبینن، قطعا میرن اون رفتار رو تکرار کنن، آره کپی الگو میگیرن کنن. 100%. آره. و برای من جذابه که بدونم چجوری بهش نگاه میکنی، چجوری فکر میکنی، اصلا حواست هست به این میزان تاثیرگذاری که روی مخاطبت داری یا نه. آره 100%. آره قطعا حواسم هست. اصلا باید برات مهم باشه دیگه. میگم مثلا این که میبینم یکی یه سری چیزا رو واسه مخاطب سخته در لحظه تو انقدر داری حسای خوب میگیری، ارتباط با مخاطبه، دیده شدنه، تحسین شدنه. با همین شاید تفاوت ایجاد میکنه که میشه امیر ایزت و دوستت دارن توی دوری از زندگیت دیگه. اگه الان شاید دوستم دارن، شاید چون منم حواسم بوده و دوستشون داشتم که چجوری رفتار کنم. میگم مثلا الان اگه تو رو نگاه میکنم تو ویدیو و ریاکت میرم بهت، میگم یه جوری ریاکت میرم که اگه فردا تو رو از نزدیک دیدم خجالت نکشم میگم چرا اینجوری روش حرف زدم. الان استانداردم اینه. مثلا بگم اگه مثلا خود حسین نصیری هم بود، من اگه راجبش اینجوری کامنت میدادم، باز حضوری هم همونجوری کامنت میدادم. الان یعنی استانداردم شده این. قبلا خب اینو رعایت نمی‌کردم شاید چند سال قبل. بعد حالا دیگه آره اینو من کامل آره. متوجه شدم. اون زمان احساس میکردم خیلی هیجانی هم حتی برخورد میکنی. وایسا الان یه ایده به ذهنم رسید. چرا وقتی که ازدواج کردی هیجاناتت فروکش کردی؟ جدیه؟ خب الان یهویی کانکت شد به هم. این کار تاثیر داره. خب آخه یه مسیری داره که مسیرم خب تو به تجربات اضافه میکنه دیگه. مثلا اصلا وارد مسیر ازدواج که میشی، تازه یه جهان جدیدی برات باز میشه. حالا از چه نظر؟ شاید قدیم اگه با یه دختری دوست میشدم، خیلی خانواده‌اش برام مهم نبودن، مثلا حس خاصی نداشتم. بابا مامانش اصلا خود دختر مهمه دیگه. قبلا اینجوری بودم، مثلا اگه بابام نگران دیر میاد، مثلا برام مهم نبود، گفتم بپیچونه چه جوری. خب برای مثال. ولی وقتی مثلا وارد خانواده مونس شدم و مسئله جدی تر شد، این که یه نفری رو خیلی دوست داری، بعد پدر مادر اونم به یه لولی برسن که پدر مادر خودتن، اونا رو هم همونقدر دوست داشته باشی. اصلا یه درکای جدیدی بهت اضافه میشه توی روابط. خب این خیلی روم تاثیر داشت. چقدر این مسئله خیلی ساده روم خیلی تاثیر داشت. یعنی اونجا توی دل یه رابطه احساس مسئولیتت بالاتر رفت و ناخودآگاه تاثیر مستقیم داشتش روی احساس مسئولیتی که در مورد محتوایی که حتی تولید داری میکنی. آره. و اینکه مثلا خب دیگه رفتم حالا توی خانواده خب تا قبلش من یه آدمی هم که مثلا میری انگار رفتم توی خانواده‌ای، خب حالا اولین اصلا به عنوان کانتنت کریتور اولین بابی که تجربه می‌کردم مثلا نظر یه خانواده راجع به محتوای من چیه. من هیچ وقت همچین نظری نشیدم که. آره میدونی من کجا تجربهش کردم اینو. قبلش یه پسری هم از 18 سالگی مثلا دارم مستقل زندگی میکنم، از 22 سالگی استودیو زدم، از خانواده‌ام جدا بودم. اولین بار دارم میشنوم مثلا نگاه یه پدر چیه، نگاه یه مادر چیه. بعد بابای مونس خب بازخورد میدادن بهت. آره بابای مونس خب کارگردانم بوده، کار مدیا کرده. بعد مثلا میدم خب مثلا نظراشو میشنیدم، برام جالب بود. بعد باره بازخوردشون چیه، بعد مثلا داداش مونس چجوری نظر میده. بعد چون اینا عزیزای من شده بودن، خب حالا ازشون رو من تاثیر داشت و میفهمیدم. یه ذره اینا گوش شنوا پیدا کردم. این تغییرات تو زندگیم خب باعث شد درکم بیشتر شه، از یه زوایای دیگه نگاه کنم به مسائل. اینا خیلی کمک کرد. فقط این نبود که یه دختر اومد زندگیش دختره رو دوست داره عوض شده. هدفمندتر نشدی بعد از این جریان؟ 100%. تو استریم و اینا منظورم ها. آره تاثیر میذاره. ببین خب الان چیه اگه صرفا چه میدونم یه جوون 18 ساله صرفا دغدغش این بوده که آدم‌ها رو سرگرم کنه، امروز که تو 28 سالت شده دغدغت چیه؟ ما دیروز با سهیل پلنگ داشتیم صحبت می‌کردیم سر اینکه چرا مثلا بچه‌ها یه ذره انگار به نظر من و سهیل مثلا من جفتم متأهلیم. چون مثلا خیلی تنبلم بچه‌های کانتنت کریتور. من گفتش مثلا خب تو فکر کن تو امیر ایزد به عنوان آدم متأهل اینجوریه که مثلا من تا 5 ماه دیگه باید بی ام بخرم. بعد خیلی زمانم ندارم. اون اینجوریه که من 20 سالمه، حالا تا 2 سال دیگه بی ام میخرم. خب میگه تو الان قدر زمانو خیلی بیشتر میدونی، داری جای برای یه نفر دیگه تلاش میکنی، یه سری هدفهای جدید تو زندگیت اومده. همه اینا برای تو یه سری مسائل جدید رو باز میکنه دیگه که اونا تو سن کمتر نداریشون. این خیلی تاثیر میذاره، تو رو هدفمندتر میکنه. بزنم کلا مثلا مثال میزنم، الان اگه من بچه دارشم، شاید الان یه دغدغه جدید اضافه شه که آیا محتوایی که میسازم واسه بچه‌م خوبه یا نه. میدونی چی میگم؟
یعنی زندگی این شکلی تو رو تغییر میده دیگه. ولی برات اهمیت داشته، چون من یادم نه. تو یکی از کسایی بودی که نه منظورم مثلا یه بچه خیلی کامیونیتی- کوچیکه، مثلا میگم آها. آره شاید وقتی بابا بشی یه جور دیگه اصلا آره بهش دو نگاه برابر مراقب محتوات بشی. چرا؟ چون تازه داری بیشتر الان میفهمی یعنی چی. خب و ولی کارش نمیشه کرد دیگه. نمیتونم برم به بچه 18 آدم 18 ساله اینو بفهمونم، اونم باید تجربه کنه. داستان اینه که مثلا میگن یه پیرمرد آگاهیشو داره جونشو نداره، یه جوان 18 ساله جونشو داره آگاهیشو نداره. این کارش نمیشه کرد. بازی استریمینگ چقدر برات جدیه؟ تا کجا حاضری ادامش بدی؟ من که تا هر وقت که مسخره نباشه نمیدونم چی آینده چه شکلیه شه، ولی تا وقتی که اصلا حضورم مسخره نباشه دیگه. الان نینجا برای چی دیگه استریم نمیکنه؟ نمیدونم، خیلی خیلی دوستش داشتم، خیلی باحال بود. یه بر خود منم مثلا سواله آره. که بدونم من استریم میکنم ولی دیگه اونجوری تو یعنی بولد نه. آره مین استریم نیست دیگه انگار. برام جالبه بدونم مثلا تجربه یه آدم مثلا اون جنسی چه مدلیه. الان تو مثلا میانگین بازدید در روز چقدره؟ اگه جاست چت کنم مثلا عشق ابدی میبینم روی یوتیوب 5000 نفر 4000 نفر، گیم 600 نفر 700 نفر. اگه مثلا اون 4000 نفر بشه 400 نفر ادامه میدی؟ آره اینقدر شده برای من که اصلا گفتم بعد فیلترینگ شد 50 نفر با همون انرژی. اصلا نه الان همه الان نه وقتی که فیلترینگ شد من بهش بازیدم روی 7000 8000 تا بود. ببین ارتباط مستقیم با درآمد تو هم داره دیگه. نه آخه استریمو که همیشه انجام دادم، حتی درآمدم هم کم بوده انجام دادم. یعنی حتی یوتیوب خیلی درآمدش بیشتر شده دارم، من همیشه استریم گذاشتم چون اصلا اعتیاد دارم بهش از نظر روانی، به فعال بودن چت و اون. آره اصلا انگار خونمه اونجا و باید برم اونجا این کارو بکنم. یعنی سرگرمیم، حال خوبمه، همه چیم اونجاست. تا هر وقت بتونم استریمو ادامه میدم. چه تاثیرای منفی رو داشته؟ تاثیر منفی نداشته از نظر خودم. باشه مثلا یکی از بیرون نگاه کنه مثلا میگه تو فلان چیزو از دست دادی، این تاثیر منفی محسوب میشه، ولی از نظر من منفی نبود. خب چه تاثیر مثبتی داشته؟ تاثیر مثبت میگم اون احساسات و اینا رو میفهمم ها، درآمدرم متوجه میشم، ولی کافی نیست از دید من. از چه نظر؟ از این نظر که تو هر روز ساعت‌ها اینو ادامه بدی برای چند سال. من واسه مخاطب کاری نمیکنم، برای خودم میکنم. اگه میرم مثلا برای خودت هم انجام میدی خسته نمیشه و تکراری نمیشه. اگه 10 ساعت گیم میزنم، خب اگه 10 ساعت گیم میزنم دارم عاشقانه از گیم لذت میبرم. اگه استریم نباشم 10 ساعت بازی میکنم. اگه هم دارم ریاکشن میدم به ویدیو و استریم نباشم میام مونسو میشونم بغلم واسه اون ریاکت میدم، چون من همین کارو میکنم. من اگه با رفیقام بشینم فیلم نگاه کنم واقعا ریاکت میدم، استوب میکنم نظرمو میگم. یعنی کاملا زیستت اینه، اینطوری نیستش که کارمه یا حرفمه. نه اصلا استریم خاموشه، بچه‌ها میان تو استودیو میشونمشون میگم بیا ویدیو رو ببین، پلی میکنم راجعش حرف میزنم باش. خوشحالشه. آره واقعا خوشحاله به خاطر اینکه داری از اون چیزی که لذت میبری درآمدم کسب میکنی، رشدم میکنی، توجه هم میبینی، تحسینم میگیری. و اصلا خیلی چیزی که عصبی میکنه اینه که بهم بگن مثلا الان این کارو نکن. من میدونم که الان ساعت 12 شب برم عشق ابدی ببینم و ریاکشن برم یکی ایران میشم تو ویوش و کلی هم دونیت میشم. خب اینو کاملا میدونم و آگاهانه لذت نمیبرم اون لحظه این کارو بکنم. میرم رینبو میزنم با 400 نفر ویو، خب بعد با 1/10 دونیت، خب و یهو مثلا 1000 نفر تو تایم‌های مختلف هی میان میگن برو عشق ابدی ببین، برو عشق ابدی ببین. یا بعضی اصلا مینویسن بابا الان بری عشق ابدی ببینی ویوش بیشتره، ببینی دونیت بیشتره، یا دونیتت میکنم برو نگاه کن. خب خیلی میگن اینو. بعد اگه تو از بیرون نگاه کنی میگه خب چرا این کارو میکنی؟ اون کارو که دوست داره دیگه، کار بدی که نیست، منطقی هم است. ولی خب من اینجوریام که الان دارم از این لذت میبرم و همین کارو میکنم. خب و چون روی این موضوع خیلی پافشاری کردم همیشه و اصول اولیه من اینه کاری که دوست دارم بکنم، سر همینه که الان اینجام. یعنی به خاطر مخاطب کاری نکردم. اینجور موقعی اینو توضیح میدم بعضی مخاطبا مثلا میگن پس ما چی، مثلا ما مهم نیستیم، این همه میگیم ما دوستت داریم فلان. نه میگم اولویت اول خودتی و حال خودت. اگه به این اهمیت ندم اون ایزه که دوستش داری اصلا وجود نداره. باید این کارو بکنم که تو منو داشته باشی. سر همین میگم برام اولویت اینه حالم با چی خوبه. حالا میخواد 100 نفر نگاه کنه، میخواد 1000 10000 نفر نگاه کنه. ما در کوزیکورنر میخوایم استریم استاد بزنیم. عالی، خوش اومدید. تصور کن یه کسی که اصلا با این فضا آشنا نیست مثل من، اگه بخوای بهش چند تا تیپس اند تریکس بگی
که اونا رو لحاظ کنه توی کار خودش تا بهتر بشه، خروجیش بهتر بشه. هم از لحاظ پرفورمنس بگو، هم از لحاظ محتوا بگو، چه چیزایی بهش میگی؟ پیشنهادم اینه که ویور خیلی خوبی باشید اول از همه. یعنی اول بدید ویور خیلی خوب بشید. مهمترین چیز تو استریمر بودن این، همه استریمرهای خفن قبلش ویور خفن بودن. یعنی تو باید بفهمی اصلا یه ویور از چی لذت میبره، چه جوری تو چت بودنش براش جذابه، استریم دیدن براش جذابه. اون اگه درک کنی میتونی کاری کنی که اونم مخاطبت لذت ببره. یعنی با ترندهای مدل چت کردن آشنا باشی، با شوخیای تو چت آشنا باشی، بعد به عنوان یه ویور ببینی چی تو مخته چی تو مخت نه، از چی لذت میبری. اگه به اون درجه رسیدی، به ما میگن یعنی به خودم هم میگن آره. تو سوبری. خب من خیلی ویور سوبرم. خیلی کامیونیتی ها هستن که استریمرهای سوبری دارن و یه کامیونیتی سوبری هم دارن. میدونی چی میگم؟ مثلا کامیونیتی شراود مثلا نمیشه با ایکس کیو سی مقایسه کرد. مثلا ایکس کیو سی اصلا من در برابر ایکس کیو سی کاملا یه آدم سوبر محسوب میشم. میدونی چی میگم؟ تو کسی رو میشناسی من برم تماشا کنم الهام بگیرم ازش؟ بعد تو سبک کاری خودت دیگه این کارا بکنی. خب همون آره. تو کامیونیتی و سبک کامیونیتی استریم نمیدونم باید پادکست رو لایو بذاری. آره میخوام بشینم در خیلی مورد هستن. آره دیگه بزنید دیگه، الان پادکست‌های معروف خیلیش لایو میذارن. یه چیز دیگه هم که برام جالب بود، گفتی من میرم میشینم به عنوان یه ویور نگاه میکنم و سوال برام ایجاد میشه. در مورد کوزی کورنر چیزی بودی که سوال برات ایجاد شده باشه یا حتی جذابیتی برات ایجاد شده باشه؟ آره همه چیز مثلا باحال بود. مثلا به این نوره فکر کردم چرا مثلا یه تک نور گذاشتم مثلا واسه خودشون، نمیدونم. فکر کردم همیشه به همه چی چرا مثلا کادرشون اینجوری، این چیزا بوده زیاد. ولی چیزی که برام کلا تو کوزی کورنر جذاب بوده اینه که مثلا اگه چون شما مثلا این شرکت انگار داری کار میکنید، از چه نظر یه تیم بزرگ دارید، اینو کاملا تو از بیرون میفهمی، چون عمرن یه آدم تنها نمیتونه این کارو بکنه. یا مثلا همزمان ترجمه‌اشو انجام بده، پستای اینستاگرامشو به موقع آپلود بشه، به موقع به ادیت استاندارد داشته باشه. این نظمی که وجود داره و کاملا یه کار تیمی رو احساس میکنه، این برام جذاب بوده دیگه. همیشه خیلی باحال بوده واسم. سوال برات نبوده؟ چرا؟ سوال چرا مثلا سوالاتتو بپرس. میخوام بنازم اون. سوال که چرا مثلا اصلا چرا اینقدر با اختلاف نسبت به بقیه دارن با کوالیتی کار میکنن؟ علتش چیه؟ نگاهم جدیه خب بهش. این هدفمند نگاه بین‌المللی داری یعنی یا؟ آره تارگتری که دارم و جدا از اون من 21 سال دارم کار میکنم دیگه. از یک جایی به بعد نسبت به این موضوع آگاه شدم که 5 سال دیگه 10 سال دیگه کاری که دارم انجام میدم درسته توش حرفه‌ای هم هستم، شناخته شده هم هستم، چیزی نیست که میخوام ادامش بدم. چون اصلا ترندهای جهانی، شغلا همه داره میره سمت چیزهای دیگه‌ای. حالا اون ذهنیت برای زمانی بودش که AI هم نبود. AI که اومد دیگه اصلا بازی و زمین تا آسمون تغییر داد. من نگاهم این مدلیه که کوزی کورنر تبدیل بشه به یه مدیا کمپانی. شاید هم اشتباه دارم میکنم اینو تو دوربین جل دوربین میگم ولی نکته‌ای برای من نداره و برای همین اصلا دارم میرم سمت اینکه تنوع محتواییم رو ببرم بالا، شوها رو اضافه کنم. مثلا زیتاک رو شوی دوم ماه تا آخر امسال هدف داریم شوی سوممون رو اضافه کنیم، هی بریم. آره پورتفولیومون رو میخوایم کامل تر کنیم. درسته کوزی کورنر به عنوان یک شو استارت زد ولی قراره تبدیل بشه به یک کمپانی. برای همین از روز اول ما ساختار سازمانی جدی براش طراحی کردیم. ساختار سازمانیمون اگر وصل کنیم خودمون رو به یه جریان مالی سالمی تا 40 نفرم میره. الان نصف اون نیروها رو داریم. این کلی جای خالی داریم که قراره پر بشه. بعد این گفتگوها ادامه داره همیشه دیگه. همیشه ادامه داره. اصلا بیسش گفتگوه. خودت بودی یه پادکستر عرب رو معرفی کرده بودی؟ بله. خیلی باحال بود. آره من 2 تا پادکست عربی جدی رو دارم دنبال میکنم. موشو رو دنبال میکنم، محمد اسلام که برای عربستان سعودیه که اتفاقا حسودی هم بهش میکنم. آره حسودی هم داره دیگه کلا. چون مثال فکر کن ترامپ پا شده رفته اونجا و دولت عربستان سعودی یکی از کسایی که آوردن داره خوش آمدگویی میکنه، معرفی میکنه، پادکسترشونه. این چیزا رو دیدی پادکستر رو؟ خیلی عجیبه. نشون بدم من به این حسودی میکنم. کیو داری میگی؟ اسم بارتلت؟ نه جی شتی. خب این لامصب که جی شتی قبل از اینکه پادکستر بشه میدونی چی کار میکرد؟ کانتنت کریتور عجیب غریب بود رو فیسبوک.
اصلا هم خودش هم همسرش اصلا خیلی قبل ازدواجش قبلش جی شتی اومد چیکار کرد؟ مانک بوده. نمیدونم اینو میدونی در موردش یا نه. چون زندگیش رو تو انگلستان رها کرده بود، اومده بود رفته بود تو آسیای شرقی تو معبد زندگی می‌کرد. استیو جابز شده بود. استیو جابز رفته بود هند تو آشرام مثلا 6 ماه زندگی کرده بوده. این کل زندگی رو بوسیده بوده، گذاشته بوده کنار، رفته بوده. حالا اگر اون تو جنبش هیپی مثلا استیو جابز رفته بوده اون کاری کرده بوده، یه کار معمول بود. آره ولی کی تو میبینی توی مثلا 2000 مثلا عاشقشم، خیلی آدم عجیبی. پس وقتی رفتش با بایدن توی خود کاخ سفید مثلا باید اینطوری بدیم واو. آره تو استیمش هم سکته میشه بچه‌ها بودن از شدت حسادت که این لعنتی رفته کاخ سفید. ببین این یه کار عجیب غریبی کرد این بودش که متوجه شد که کانتنت بعد ببین داریم پادکست حضوری داره میذاره بلیت فروشی میکنه. با داریم در مورد مثلا 10 سال پیش 11 سال پیش صحبت میکنیم ما. مثلا سال 2011 2012 2013 این که یه نفر متوجه بشه که بازی آینده بازی کانتنته خیلی عجیب غریبه. آره. بعد بیاد تمام تمرکزش رو بذاره روی محتوا ساختن، روی کجا؟ سلامت روان، روی فیسبوک. الان مثلا موضوع اینه، اون موقع موضوع این نبود. کانتنت جذاب قصه‌گو، یعنی بازیگر میومدش استخدام میکرد، سناریو بهشون میداد و خودش یهویی وسط کانتنتی که اونا دارن مثلا داستان تعریف میکنن میومدش نظر خودش رو میگفت، کامنت میداد، شروع کردش همین مدلی برای خودش محتوا ساختن، شنیده شدن، دیده شدن. بعد از فیسبوک توی اینستاگرام بیاد، توی فضاهای دیگه بره، یهویی بمب پادکست گفتگو محور اتفاق بیفته، بره آن پرپس رو را بندازه. فوق‌العاده است، خیلی کارش عجیبه، من خیلی دوستش دارم. اون از دید من اولد اسکول محسوب میشه. یکی دیگر رو بهت میگم برو تو کار اون. استیون بارتلت، دایری آف CEO. آره. آقا این اوجوب است، این آدم دیوانه است. آدمایی که باش صحبت کردن وقتی میبینی بغل همین عکس‌ها رو میبینی اصلا و با موضوع سلامت روان داره با همشون حرف میزنه توی اون موضوع خیلی عجیبه. اون خودش تحت تاثیر یه پسره بود تامبیلیو، نمیدونم اونو میشناسی یا نه. جی شتی خیلی تحت تاثیر تامبیلیو بود و مهمون تامبیلیو شد 2 سری 3 سری و بعد اومد آره پادکست رو انداخت. تامبیلیو یه دونه استارتاپ داشتش در مورد غذا، در مورد سالم خوردن برای کسایی که مثلا رژیم خاص داشتن. استارتاپش رو $1 میلیارد فروخت، اومد مدیا کمپانی زد. اومد یه کمپانی زد به اسم ایمپکت تئوری، یه دونه تاک شو گذاشت، بعد یه تاک شو دیگه برای خانومش گذاشت، یه تاک شو دیگه گذاشت در مورد مسائل زناشویی که با خانومش میشه اسکپ میزد. چه باحال. ایمپکت یونیورسیتی رو انداخت که دوره‌های آموزشی شروع کردش گذاشتن. یه لاین دیگه شروع کردش، وارد فضای کامکستریپ شده، داستان‌های انگیزشی و اینا برمی داشتن، نوول تصویری براش می ساختن، رمان تصویری براش می ساختن. اصلا کاراکتر عجیب غریب. ولی هیچ کدوم اینا ذهنیتی که استیون بارتلت داره رو ندارن. جدی؟ چه جالب. استیون بارتلت یه کمپین رو اندازی کرد، ارزش این کمپین رو، ارزش تخمینیشو 1.7 یا 1.4 میلیون پوند ارزش گذاری کردن. اگر میخواست بیاد پول بده به کسایی که درگیر اون کمپین شدن، کانتنت براش ساختن، بعد انقدر هزینه میکرد. ولی فکر میکنی بودجهشون برای کمپینه چقدر بود؟ 27,000 پوند. خیلی کاراکتر عجیب غریبیه. بعد حالا این دختری که مدیر مارکتینگشه اوجوبه است. یه دختری 27 ساله. ویور خوبی دیگه که پادکست خوبی داری. جدی میگم. تا حالا اینطوری بهش نگاه نکرده بودم. آره. من سال‌هاست دارم اینو مونیتور میکنم. و به عنوان یک کسی که تو اگه اینا نشناسی اصلا ذهنت باز نمیشه بتونی به این فکر کنی که الان اینو بذاره رو میکروفونه. من تیم فریس میدیدم، جو روگن میدیدم، خیلی مهمه. اینقدر پادکستر میتونم بهت معرفی کنم و تفاوتاشون رو بهت بگم. من شو استریم دیدم مثلا میتونم استریم خوب باشم.
تو باید ببینی، مخصوصا باید اونها رو ببینی دیگه. ولی هیچ کدوم اینا لایو نذاشتن که من بدونم تو لایو چیکار میکنن. آره. نه میخوام بگم تو همین تو کاری که داری میکنی اگه خوبی قطعا به این ربط داره که تو یه ویور خوب بودی. اصلا همه اینا جزء پیش تولید به نظرم محسوب. ما 16 ماه پیش تولید داشتیم برای همین چیزا دیگه. 16 سال پیش تولید داشتیم. باور کن اون همه اون دوره‌هایی که نگاه کردی. بابا تو میدونی اصلا اولین بار ایده کوزی کورنر چه سالی طرح شد؟ من اولین بار که ایده کوزی کورنر رو به سیامک گفتم سال 91 بود. جدی؟ آره. یعنی به عنوان مهمون دعوتش کرده بودم. اپیزود 10 کوزی کورنر با سیامک. کوزی کورنر شروع شده چه سالی؟ ما یه بار سال 96 2 تا اپیزود تولید کردی. من متنفر بودم از خودم تو. این تستی بوده دیگه در اصل. نه مهمون دعوت کردیم 96. گرفتیم وبسایت آورده بودیم بالا، هویت بصری داشتیم، یعنی همه این کار رو اون سال کرده بودیم. بعد خروجی‌ها که در اومد بچه‌ها همه میگفتن آقا عالیه نمیدونم فلان، همچین کانتنتی توی فضای فارسی اصلا نداریم. من اینقدر چون به قول تو تماشاچی خوبی بودم انقدر کانتنت ها رو دیده بودم میدیدم من چقدر بدم. اینا میگفتن عالی، من میگفتم افتضاحه. پروندهشو بستم گذاشتم کنار. بعد هی اومدم دوباره برم سمت داستان میدنایت من میگم خودم حالا من خودم. خب بعد رفتم سمت این که دوباره 1000 تا اتفاق افتاد. آبان 98 شد تا کی شد 1400 چند شروع کردی؟ 1401 که شهریور اون اتفاق افتاد. 10 سال بعد تقریبا شروع کردی. 10 سال بعد پیش تولید و تولید کرد. آره. ما چون 16 ماه پیش تولید داشتیم خودش. ما چون 16 ماه پیش تولید داشتیم. خیلی انگیزشیه به نظرم خودش که مثلا شاید تو 91 ایده داشته باشی ولی 10 سال بعد با این کیفیت اتفاق بیفته. چیزی از دست ندادی دیگه. نه دیگه داشتم یاد میگرفتم. و همون اینقدر کارهای مختلف خیلی فکر می‌کنم مثلا اگر 3 سال ایدهشون نگرفته بدبخت شدن. یعنی خودشه به بعد حالا یه چیز جالبی رو برگردم بگم. ما تارگت هامون رو خیلی زودتر از اون چیزی که باید داریم میزنیم. ایول خیلی خفن. یعنی ما فکر می‌کردیم مثلا کامیونیتیمون 100,000 نفری شدنش تو ایده اولیه آخر سال سوم باشه. آره. بعد تو 7 ماه ما 100,000 تا شدی. ایول خیلی خفن. بعد تارگتمون رو عوض کردیم. تارگتمون رو برای آخر سال سوم گذاشتیم 1 میلیون. یعنی 100,000 بود قبلا، الان کردیم 1 میلیون. بعد از اون ور فکر می‌کردیم مثلا شو دوممون رو آخر سال دوم ران کنیم، آخر سال اول ما زیتاکو اضافه کردیم به پورتفولیوم. حالا خیلی فکر می‌کردیم مثلا مخاطب غیر فارسی زبان ما بعدن که شو انگلیسی اضافه کنیم خواهیم داشت، الان داریم. بر اساس زیرنویس من بیا بهت نشون میدم. ما مخاطب غیر فارسی زبان داریم که درصد بالا، یعنی با ریتنشن جذاب. مثلا میبینیم مثلا زیرنویس فرانسه ما رو چه میدونم تا 80% داره میبینه. اصلا حالا اوکی ممکنه مثلا فارسی زبان باشه، زیرنویس به زبانهای مختلفی که اسمشو من بلد نبودم تا حالا ندیده بودم. آفریقایی، یعنی زبانهای آفریقاییه که من اصلا به خدا باورت نمیشه بیام بهت مثلا داشبوردمون نشون بدم خودت متعجب میشی این چه زبونیه. یارو نشسته مثلا 40% اپیزودو با اون زبان دیده. ایول اینا برام جذابه. آیا انگیزه میده قشنگ. باقی چیزا هم طراحی شده است. حالا چرا اشاره کردی بادوم و گردو طراحی شده است؟ چرا بادوم چرا گردو؟ مثلا گفتم فکر کردم چرا باش خیلی باحال دوستم. ویتامینی که داره، اکتی که داره اتفاق میفته. حالا من برای تو خورد نکردم چون گفتی ممکنه آلرژی داشته باشی فلان. اگه میخوری برات درست کنم. چیکار می‌کنی؟ برای مهمون گردو و بادوم میشکنم بهش میدم وسط صحبت کردن. سوال چه اتفاقی داره میفته؟ فکر می‌کنی چه اتفاقی میفته؟ تو داری حرف میزنی، من دارم حرف میزنم کار میکنم. تو داری حرف میزنی من این کارو دارم برات انجام میدم. فکر می‌کنی چه اتفاقی میفته؟ چه اتفاقی میفته؟ تا حالا کسی پذیرایی کرده ازت؟ رفتی خونش مثلا میوه برات پوست بکنه، چه حسی بهت دست میده؟ آها چه باحال. و جدا از اون آدما معمولا وقتی میشینن گفتگو میکنن تو پادکست این کارا رو میگن حواس مهمون پرت میشه، زشت، ضایع، هم که برداری بخوری فلان کنی موقعی که دوربین داره ریکورد میکنه.
همه اینا عمدیه، به خاطر اینکه لحظه رو ببری به سمت واقعی تر کردنش. من وقتی دارم این کار رو برای تو مهمونم انجام میدم، ارتباطی که با من در لحظه برقرار میکنی از یه جنس دیگه ای میشه. این جالبه که مثلا من مشابهش حالا یه جور دیگه خب شاید درک کنی چون اینو گفتی. همه گفتن چرا میکروفونت رو پایه نیست؟ میدنایت دستت یادمه. آره. گفتم یه وظیفه ای رو من میسپارم به مهمون. من همیشه اولش میگم ببین این میکروفون از دهن خیلی دور بشه صدات خراب میشه، بعد مثلا سنگینم مثلا حواست باشه مثلا دستت خسته نشه فلان، یه توضیحات بهش میدم، سیمشو مثلا مواظب باش فلان شه. بعد یه مسئولیتی میذارم دوشش. بعد چرا؟ چون میدونم که باعث میشه که بیاد انگار تو تیم ما. بعد در طول کل اون پادکست این حواسش هست که مثلا میکروفون دور میبرم، من بهش میگم یعنی میکروفون رفت عقب و دست خسته شد. اینو میارم و خیلی فضا رو هم صمیمانه تر میکنه، هم شریکش میکنه تو پروسه ضبط ما. و از عمد من اینو اضافه کردم. از اول مثلا خیلی گفتن چرا مثلا سپایه نداری، حرفه‌ای نیست فلان نیست، ولی آمدانه بود. یعنی دوست داشتم که شریکش کنم توی بحث فنیمون و مثلا مهمون میکروفون رو بگیره همیشه حواسش باشه از و تاثیرم داشت. و تاثیر داشت. تو مدل گفتگوت و اصلا مسیر گفتگو چون میرفتی در مورد مثلا زندگی خانوادگی طرف سوال میپرسیدی. من خودم این مدلی بودم که طرف چه جرأتی داره میاد میشینه و راحت اول ما رو میدیدمشون. یعنی این خیلی مهم بود. او تو از اینایی نبودی که قبل گفتگو بشناسی رفته باشی دیده باشی جلسه؟ اصلا. پس دمت گرم. آره. من یه سری از اپیزودات من اسمت امید سفیرم دقیقاً میخواستم امیدو بگم اتفاقا. من اول ما امید سفیر رو میدیدم زندگی، اول ما حرف میزدم یه دایره داده بودم 3 ساعت و خورده ای نشستی باهاش حرف زدی و در مورد همه چیه زندگیش صحبت کرد. در مورد هیچ‌هایکه، در مورد اختلافش با پدر و مادرش، جدا شدنشون، همون پروسه با پوبون رفیق. دقیقاً سر همون اپیزود با پوبون همدیگه رو فالو کردن و ترکشون همین هفته اومد بیرون. آره. یعنی بالاخره جایزه‌ش اومد دیگه. جایزه اون آشنایی که سر میدنایت پیش اومد. چقدر جالب. آره. سر همین یه سری چیزای جزئی شب مخاطب متوجه نشه ولی خیلی تاثیرگذاره. خیلی تاثیر داره. آره. الان تو فکر می‌کنی مثلا تو اومدی ما نمیتونستیم بیایم دکمه ریکوردو بزنی؟ 100%. چرا 1 ساعت و خورده ای همینطوری با هم چیل کردیم، گپ زدیم، فلان کردی؟ چون همیناست که تاثیر میذاره. تو موقعیت قرار بگیری، تو موده قرار بگیری دیگه. آره. فضا رو بتونی بالانس کنی، خودتو اصلا باهاش بالانس کنی. کامل جزئیات همه اینا از من به نظرم از همون ذهن پرسشگر میاد و اون مخاطب خوب بودن و اهمیت دادن به کاره. ترکیب ایناست که میسازه همش و اهمیت دادن فکر میکنم. آره. من خودم یکی از چیزایی که آزاردهنده بود و هست هنوز هم برای پادکست های فارسی، حتی کانتنت کریئتورهای فارسی، اهمیت نمیدم به کارشون. آره دقیقاً واقعا اهمیت نمیدن. خب بعد اون عشق باشه دیگه. بعد عشق جدیته. یعنی عشق باعث جدیته میشه. دقیقاً. خیلی ها عشق رو دارن و جدیت رو ندارن، برای همین رندوم باشه جدیت هم میاد 100%. یعنی اگه مثلا کسی هم به نظرم امیدی داره خیلی تو مخاطبای فارسی اینا اون رو خیلی خوب نمیشناسه، چون واقعا خیلی با اختلاف عقبیم. خیلی آخه مخاطب کامل فرق میکنه دیگه. مخاطب چون رسانه ملیمون وقتی اینجوری باشه ربطی به رسانه ملی نداره. بذار بگم وقتی مثلا تو نه مال منطقه است، یعنی کلا اهالیه آشنا میشی. خب اینه دیگه، مثلا بچه‌ای رو نگاه می‌کنی اون طرف مثلا تو آمریکا بزرگ میشه چیو نگاه می‌کنی. ببین یه چیزی رو بذار بگم، یه تفاوت جدی ما سلیقه رو خراب می‌کنه. چی میگم؟ قبل سلیقه میخوام یه چیزی ریشه‌ای‌تر رو بگم. مخاطب خاورمیانه‌ای عادت کرده پامنبری باشه. پامنبری بودن یعنی چی؟ یعنی یه شخص یک تک نفر بره بالا صحبت کنه و بگه چه کار باید بکنی چه کار نکنی. ولی مخاطب غیر ایرانی گفتگو رو دنبال میکرده همیشه. خب برای همین تو میبینی میان میتوپن، فوش میدن، چرا وسط حرف مهمونت حرف میزنی، چرا نظر میدی، چرا صحبتش رو قطع میکنی. چون عادت داره خودش رو از کسی که داره حرف میزنه پایین‌تر بدونه. آره دقیقاً. ولی مخاطب
غیر فارسی زبان خودش رو نفر سوم داره میبینه. همین رو بست بده به کل محتواها. برای همین میشه اونور میزبانی اهمیت پیدا میکنه، اینجا مهمان اهمیت پیدا میکنه. اونجا ستاره میزبانه، اینجا ستاره مهمانه. آره خیلی حرف درستیه، واقعا همینطور. و تأثیری هم که داره، یعنی اصلا انقدر مخاطب فارسی با این فضا ناآشناست که نمیدونه اگر مهمان داره میاد توی یه برنامه گفتگو محور حرف جدیدی میزنه، حرف جالبی میزنه، هنر اون هنر میزبانه، هنر پرسشگریه، هنر خلق اون اتمسفره. آقا چه اتفاقی میفته؟ یه سری از مهمونای ما میان حرفایی رو میزنن که خودشون میگن آقا ما اولین بار این موضوع رو داریم میگیم، گریه میکنن. آره اتفاقات هنر میزبانه. بارها میگن که آقا مثل تراپی میمونه برام، فلان موضوع رو من نمیدونستم تو گفتگو با شما متوجه شدم. دقیقاً. در مورد شخص خودش ها، چون یه کاری داره اتفاق میفته دیگه، ولی مخاطب چون انقدر غریبه باهاش گارد میگیره تازه نسبت بهش. من تنها چیزی که امیدوارم اینه که هر چقدر جلوتر میریم این تفاوت‌ها رو متوجه بشن. اینکه حالا داره اتفاق میفته. آره ناخودآگاه اتفاق میفته. داره اتفاق میفته. ولی امیدوارم برای کل مخاطب فارسی، صرفا نمیگم مخاطب کوزی کورنر متوجه این بشه، کل مخاطب هرچی محتوا سازی داشته باشیم که فکر اینجوری داشته باشه اتفاق بیشتر زودتر میفته دیگه. یه بخش این که اصلا ما زیتاک رو شروع کردیم دغدغه این بود که بیایم با محتوا سازا در مورد این موضوعات صحبت کنیم، ژانرهای مختلف رو در موردش گپ بزنیم. امیدواریم بتونه اینقدر تاثیر بذاره. میذاره و تاثیرش هم خیلی با ارزش. اینجوری نه همون چیزی که گفتی، اول از همه باید ویور خوب و فعالی باشه و تاشو در آورده باشه میخواد یه کاری انجام بده دیگه. آره واقعا باید این باشه. دقیقاً. بریم سمت جمع‌بندی. تو این گفتگوی چند ساعته‌ای که داشتیم مسئله برای من بود که بدونم چه ویژگی‌هایی باعث شده که امیر ایزد تاپ درگیر کردن مخاطب تو استریم باشه، چه موضوعاتی براش اهمیت داره، چجوری تعداد مخاطب بالایی رو به صورت وفادار همراه خودش داره میکنه، در مورد اینکه اگر یک نفر بخواد بیاد وارد فضای استریمینگ بشه چه چیزهایی رو لحاظ کنه، چه ویژگی‌هایی رو در نظر بگیره، با هم دیگه گپ زدیم. مروری داشتیم روی اینکه خود امیر ایزد چه چیزهایی رو به صورت درونی و بیرونی برای خودش در نظر گرفته. در مورد اهمیت محتوا صحبت کردیم، در مورد مسئولیت پذیری که کانتنت کریئتور، استریمر و هر کسی که یک تعداد مخاطب رو داره باید برداره برای خودش و به صورت باز با مخاطبش در مورد یک سری مسائل صحبت کنه حرف زدی. در آخر جامون عوض شد. تو چند تا سوال از من پرسیدی، سوالاتی که در مورد کوزی کورنر داشتی، در مورد هدفی که دنبال داره میکنه، من در مورد اونها جواب دادم بهت. و همینطور یه سری گپ و گفت دوستانه هم در مورد خود محتوا و کارهایی که میشه انجام داد اتفاق افتاد. چیزی از قلم افتاده که دوست داشته باشی در موردش صحبت کنی و حرف نزده باشی؟ نه چیز خاصی نمونده جز یه چیزی که بودم اینجا جای صحبت کنم. یه جمله جدیدن دیدی اون کلیپ هیپاپولوژیست میگه توپاک یه جمله یه اینترو داره ندیدی؟ مامانم مامای گاش. من حالا جدیدن من یه جمله میگم جان سینا یه جمله داره این شبیه اون شده. اخیراً یه مصاحبه دیدم از جان سینا که کلیپش وایرال شده، بعد در مورد یه جمله صحبت میکنه پشت این ساعت جیبیش نوشته که میگه من جاهای مختلفی که میرفتم مثلا میگه سختم بود و یه سری مثلا مشکلات داشتم، یعنی این جمله خیلی به من کمک کرد، این شد درس زندگی من، که میگه مقایسه قاتل خوشحالیه. بعد چند وقتی یه ماه تقریبا اینو سرلوحه زندگیم کردم و دوست دارم که مثلا مخاطبا همش بگم اینو، زیاد میگن اصلا پشت سرم الان تو بک‌گراندم گوشم جمله رو. بعد گفتم اینجا هم بگم که اگه کسی میبینه به این جمله بیشتر فکر کنه که واقعا الان حالم خیلی بهتره از بعد اینکه این جمله واسم مهم شده، که مقایسه واقعا قاتل خوشحالیه. مقایسه کردن خودت با دیگران.
هر چیزی دیگه که داری، یعنی تو وقتی به هر چقدر دارایی داشته باشی به مرحله مقایسه که میرسه واقعا خوشحالی تو میکشه. یعنی مهم نیست من اینو تو قبول ندارم. چون تو ببین اگر خودت رو با خودت مقایسه کنی خیلی میتونه بهت کمک کنه. نه ببین بحث اون بخشیشه که مثلا میگم تو الان رونالدو باشی خب و رونالدوی دیگه بعد کجا باشی چی کاره باشی و بیای خودت مثلا با مسی مقایسه کنی که اون الان میدونی حتی رونالدو رو هم میتونه نابود کنن که مقایسه کنی که الان مثلا 3 تا توپ طلا کمتر داره. میدونی حتی تو فقط اون جنبه منفیه رو داری میگی. آره یعنی اگه به اون مگرم که اون بخش مثبتش که هیچی، ولی وقتی به اون جنبه برسه که باعث منفی نگری بشه هیچ وقت خوشحال نیستی، واقعا لذت نمیبری. یعنی یه زمانی تو دوره کاری من بوده که همیشه اون مثلا ویویی که اون گوشه از سوچش هم بهش بوده، بعد صفحه توییچ فارسی که همه استریمرها بغل هم بهش نگاه می‌کردم، مثلا 50 تا اینور اونور میشد، شاید یکی میرفت بالاتر ناراحت میشدم و واقعا به عنوان اینکه خب من امیرایزت بودم، هنوزم همونقدر محبوب بودم، خیلی هم دوستم داشتن، خیلی هم معروف بودم، ولی اون لحظه خوشحال نبودم به خاطر اون مقایسه. واقعا خوشحال نبودم، یعنی تو کاملا ناراحت بودم. چون الان ما مخصوصا برای کانتنت کریتورها خیلی خوبه این جمله، چون یه جوریه فضای کاری ما که همش تو رو تو مقایسه میذاره. یوتیوب باز می‌کنیم که ویدیو 1 از 10 شده، 2 از 10 شده، الان هی به تو آمار نشون میده. تو هیچ کار دیگه اینقدر درگیر آمار نیستی. یعنی به عنوان معلم وقتی میری خونه یه صفحه جلوت باز نمیشه بگه امروز تو معلمی بودی که 10 از 10 بودی نسبت به مثلا 10 روز گذشته خودت. و تو رو افسرده کنه، تو رو ناراحت کنه. ما چون خیلی درگیر مقایسه به خاطر اون مدل کاریمون، به نظرم خیلی مهمه که حواسمون به این باشه که اگه تو مثلا ویدیوت 8 از 10 شده حتما دلیلی نمیشه ویدیو بدی بوده. ببینید شاید الگوریتم اون روز خوب نبوده، شاید یعنی بعد این سایدش هم نگاه کنی. چون الان خیلی از کانتنت کریتورها رو میبینم که واقعا خفنن، جایگاهی دارن که آرزوی خیلی از آدماست ولی خوشحال نیستن، فقط هم به خاطر همین مقایسه. نکته درستیه. اگه مقایسه کردنه باعث میشه که حال بد داشته باشید یا منفعل بشید، رهاش کنید. دقیقاً. ولی اگه باعث میشه که بهتر شید که حتما داشته. آره. من خودم اون بخش تو کارم دارم. منم دارم. آره. من با خودم. بابا اصلا خیلی ساده بگم بهت. تو برو کورنر 1 ما رو ببین و با این نگاه که اجرای حسین رو ببینه، امروزم رو ببین. خودم کلی یاد گرفتم و خوشحالم بابتش. اون تعادل مهمه دیگه. اگه بتونی واقعا رعایت کنی اینو خیلی کمکت میکنه. یعنی این هنره دیگه، بتونی به یه جایی برسونی که مقایسه ناراحتت نمیکنه و باعث پیشرفتت هم میشه. بی‌نظیره این موضوع. ما 2 تا سوال داریم از همه میپرسیم. سوال اول، کوزی کورنرت کجاست؟ در چه موقعیتی خلاق ترین حالت ممکن خودت رو تجربه میکنی؟ ببین نمیدونم، معمولا لوکیشن یا یه جایی واقعا میگن، ولی برای من زمانشد. نه موقعیت فیزیکی ممکنه باشه، برای من شبه، فقط شب، یعنی نیمه شب در هستنی همیشه 12 شب به بعد. ویژگیش چیه؟ ویژگیش اینه که همه خوابن دیگه، سکوت کامل. یعنی نه که منظورش مثلا بگم برم توی اتاق تو ددروم برم، منظور اینه که واقعا سکوته. یعنی کسی اصلا بیدار نیست که بهت زنگ بزنه، بهت پیام بده و مهمتر از اون تو در طول روز وقتی همه بیدارن، یعنی باور ذهنی، یعنی که باید الان بدوی از بقیه عقب نمونی، ولی وقتی شبه تو باورت اینه که بقیه خوابن، تو کسی عقب نمیمونی. یه آرامش ذهنی بهت میده، احساس میکنی الان همه خوابیدن، اتفاقا تو داری جلو میافتی. و این احساسی که به من میده، اون خلوت بودن صفحه نوتیفیکیشن ها که بقیه خوابن و آرامشی خود شب داره، واقعا اون کوزی کورنر من همونه. تو اون تایم عمدتاً یه استریم میذاری؟ آره. من خیلی وقتا الان که دوناتورم اینجوری شدم، مثلا جاز چت که میذارم مثلا شاید 2 روز رفته، 3 روز رفته، من هر روز استریم نمی‌کنم. همیشه من یادم 12 شب به بعد میذاشی. آره همیشه 12 شب به بعد میذارم، ولی هر شب نمیذارم. نه همین نکتم همینه. دلیلش اصلا همینه که اوج خلاقیت من اون موقع است دیگه. پس استریمینگ برای تو یک فعالیت خلاقانه است. آره خلاقیت در سرگرم کردن آدم ها. آره. خلاقیت در ارتباط برقرار کردن با آدم ها. 100%. دیگه چی؟ نمیدونم الان واقعا.
بخوام بهش دقیق اشاره کنم. تو ولی خیلی آگاهانه الان خیلی از بهش وقتا بکنی. من اصلا مشورتم و کارامو تو همون استریم انجام میدم. من همیشه مثلا همین دیوانه وارزو شاید اگه تو حسین نصیری انجام بدی با گروه خودت داری انجام میدی، خیلی آدما خبر ندارن. من مخاطبم میدونه که چیکار دارم چیکار میکنم و با جزئیاتش هم باشون شیر میکنم و ازشون مشورت میگیرم. یعنی اگه مثلا یهو 3 صبح بیای تو مثالی استریم که زدی من، دیوانه وارز مثلا ایده جذابی از سمت مخاطب بهت داده شد در همه موردش. کارام بوده که اینجوری. آره چقدر جالب. همه کارای من اینجوری بود. یعنی هر کاری که کردم حتی مرچم این باعث نمیشه همه چی عامه پسند بشه؟ یه تشخیصی دارم که چه چیزی باحاله، اونا رو انتخاب میکنم. یه نفری من تو کامنت هست که بقیه باش مخالفن شاید، ولی اون نظره به نظرم خیلی خفنه، مثلا میگم دمت گرم، اینجوریه. ولی خب شیر میکنم که بشنوم، یعنی خودم رو جدا نمیکنم. نمیگم من از همتون بیشتر میدونم چون امیر ایزدم برم یه پروژه رو ران کنم بعد بیام. خب اصلا این مدل فکریت اصلا باعث این میشه که دائم با مخاطب از نزدیک در تماس باشی، باهاش در ارتباط باشی. آره من در مثلا دسترسشون باشی. من حتی ممکنه مثلا الان تو منو فالو کردی میگم بچه حسین نصیری رو میشناسید فالوش کنم، به نظر شما من فالو بک بدم. رو 10 نفر میگن نه بابا مثلا فلان وقت یارو دزدی می‌کرده، اون یکی میگه نه بابا فلان استوری گذاشته، میگم چه باحال آن فالوش میکنم مثلا حتی تا این حد شیر میکنم میپرسم. یعنی چون میگم من یه موقعیتی دارم که کمتر کسی داره، من یه عالمه آدم باحال دورم دارم که میتونم نظرشون بپرسم. حسودیم شد به خدا. آره این خودش یه دستاورد خیلی مهمه که تو با کامیونیتی که داری میسازی از این جنس ارتباط برقرار کنی. آره من تیم خیلی یه تیم بالای 3,000 نفر دارم. آره و من خیلی راحت بند میکنم آخه. یعنی آدمایی که موندن آدمای به درد بخوری هن. یعنی یه ذره طرف باحال نباشه درجه بندش میکنم، خیلی راحت بند میکنم و همیشه اینو دیگه داره الک میشه. یعنی یه جمعی موندن که چتت مثلا قانون خاصی داره. مثلا من تو صفحه بایو گروه تلگرام نوشتم اگه باهات حال نکنم بنت میکنم. خودت که نمیگی مدیریتورات باید بهشون بگی. خب من چه چیزی به اونا دادی؟ چه چک لیستی به اونا دادی؟ مثلا به مدیریتور چتت مثلا گفتی هر کی فلان کارها رو کرد. یه چیز اصولی که هست. خب چیه؟ هم اصولا رو میخوام بدونم چیه. بهشون چه چک لیستی دادی؟ مثلا چیز اصولی که مثلا قوانینی که همه جا شاید باشه، مثلا اگه طرف یه عکس ناجور بفرسته بند عکس و فوش و نمیدونم این ولی تقریبا من هر چی مخالفه رو بند میکنم. آره مخالف خودته؟ مخالف باشه کلا. مخالف چی؟ مثلا فاز مخالفت مثلا میگم اگه تو الان بیای یه مرچی را بندازی بعد شیرش کنی تو اینستاگرام، اگه یه نظری داشته باشم که منفی باشه میام به خودت میگم. جالب. میام به خودت میگم. خب ولی کامنتش نمیکنم به خاطر اینکه کامنت کمکی به تو نمیکنه. یه سری آدم دیگر با من همتیمی میکنه و برای تو یه چیز بده. ولی اگه ببینم یه نفری مثلا من فکر نمیکنه اینجوری و میاد کامنت میکنه من بنش میکنم، چون میگم دلسوز من نیست. اگه دلسوزم باشه میاد پیام ناشناسم پیام میده، میاد پیویم بهم میگه، چون من راه ارتباطی دارم. من خیلی راحت آدمایی که هر جا و هر موضوعی که مخالفت تقریبا آره مخالفتی که توش دلسوزی نمیبینم واقعا و راحت این کارو میکنم. خیلی تحمل میکنم یا میذارم باشه. من خیلی راحت من حتی اگه طرف همچین چیزی گذاشته 20 نفرم لایکش کردن، لایک ها رو اسکرین شات میگیرم میگم هر کی لایک کردن بند کنید. بابا بیخیا. آره راحت. تو گروه تو میگه امیررضا آدم آشغالیه، اونو بنش میکنم که بعدن حتی خواست جوین کنم نتونه بیاد. انقدر آدم به پیام میدم ما اصلا تو گروه تو نیومدیم چرا بنی؟ نمیدونه مثلا تو یه گروه 30 نفره یه چیزی گفته که من حال نکردم، برام اسکرین شات میگیرم میفرستم بند میکنم. بعد حالا خیلیش میگم مثلا تو چه انرژی الکی داری میذاری، چیز خیلی خاصی نیست یا مثلا زیادی داری کامیونیتی رو یه دست میخوای نگه داری. ولی من مراقب کامیونیتیم هستم. خطرناک هم هست دیگه. خب که مثلا چیز بشه نظرات مخالف رو نشنوی. خب نه دیگه انتخاب ولی انقدر آدمی هستی که فکر میکنم ایگوتو پایین نگه داشتی. درست احساس آره من اتفاقا میشنم نظر مخالفو، ولی بعد مطمئن باشم تو آدم دلسوزی هستی. من بعد اول تشخیص بدم تو اصلا از کجا داره میگه یارو. آره تو اگه مثلا من اگه تو رو 60 روز تو استریمم دیدم حالا یه نظر مخالف بدی میگم اوکی این مدل گفتن هم داریم تا گفتن. آره دقیقاً این خیلی برام مهمه. حالا سر همین وقتی یه چیزی شیر میکنم تو کامیونیتی، یه چیزی شیر میکنم نظر بچه‌ها رو میپرسم، همه با یه وایب کمک کردن
یا مثلا میگم آقا اصلا نظری نداریم، نمیدونم مثلا الکی حرف حرف الکی نیست، یعنی کامنتای با ارزشیه، واقعا انگار یه تیمه. حالا چون تو آدمی هستی که میگه احساس مسئولیت هم میکنی به مخاطبت یه سری چیزا رو اضافه کنی، حالا جدا از تفکر نقادانه ما اصول نقد داریم. دقیقاً. که یه نقد باید چه مدلی باشه، حاوی چه چیزهایی باشه، مدل گفتنه چه جوری باشه. من همیشه به بچه‌ها یاد دادم که اگه چیزی میخواید بگید، میخواید نقد کنید دیگه. تو اصلا هیچ چیز مثبتی تو این کار من نمیبینی، ولی هر جوری شده برای چیز مثبت بگی، بعد نقد کنی. باید یه کامنت مثبت داشته باشی. نمیتونی فقط بگی امیرعلی الان با طرح مرشد حال نمیکنم، یا حتی به نظر من میخوام حرف تو رو تصحیح کنم، صرفا نیای مثلا تعریف کنی که بد بکوبی. یه چیز دیگه ای داریم تو اصول نقد که میاد میگه که آقا اگر داری چیزی رو نقد میکنی پیشنهادی هم داشته باشی. آره همین دقیقاً. خب یعنی من دارم میگم این بده، حالا چی این داشت کاری کنم، نه اینطوری کنی بهتر میشه، نه اینکه فقط بیام میگم بده. همین میگم مثلا اگه تو مثلا این گردو اینجا نباشه، اول بگو چرا نباشه، بعد بگو خب جاش چی باشه. میدونی بعضیا فقط میگن، من بعضیا که فقط دوست دارم بزنه. مثلا طرف مثلا میگه مراسم تو اینجوری بود بد بود، خب اوکی اینجوری بود بد بود، چه جوری بود خوب بود، اینا بعد بگی دیگه. تو اگه اینقدر وقت نذاشی بری به این فکر کنیش، اصلا من چه باید به نظر تو اهمیت بدم؟ این خیلی مهمه. سر همین میگم یه کامیونیتی شده که بچه‌ها اینا رو معمولا میدونن، یا اگه یه مخاطبی اومده که تازه وارد نمیدونه اشتباه میکنه، بقیه سری بهش میگم، یعنی مثلا حواست باشه. آره مثلا مثبتش هم بگو دیگه، اگه مثلا تو که داری اینجوری میگی. جالبه. آره ولی به قول بعضی این هیترها مثلا میگن امیررضا گروهک داره، نمیتونم خالص داره. آره دقیقاً اینجوری میگم، ولی فرقه ایزدی ها اصلا چی صدا میکنی کامیونیتی تو؟ موزگنگ بشه. موزگنگ میگم فرقه موزگنگ. میگم فرقه داره امیررضا. واقعا اینجوری نیست. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به کسی تقدیم کنی؟ تقدیم میکنم به همسر عزیزم. همه چی از بعد تعهل شما هر چیز خوبی رو تقدیم به همسر عزیزت میکنی. از این پادکست کاملا تقدیم به تو با همه گردوها و بادومهاش. ولی اونا رو نخوری، ما یه ویژگی که داریم میبرم. اصلا میدیم میبره. خوبه میدیم به ماموزادی جو هم بریزم. دقیقاً میدیم به مهمون، میذاریم تو دستمال کاغذی میدیم ببره. کشمش هم اضافه کنید. کشمش دیگه نداری. یه ایرادی داره، یه چیز نرم نداره بغلش. کشمش همیشه یه ذره نرمش هم میکنه. و آره پادکست رو تقدیم میکنم جدی، حالا جدا از همسر عزیزم، به کسایی که میخوان تولید کننده محتوا بشن. به نظر به دردتون میخوره. مرسی. این قسمت. دمتون گرم. خیلی گفتگو جذابی برام، به من خوش گذشت. تو نمیدونم، امیدوارم به تو هم خوش گذشت. پادکستی که رفتم خیلی من بد گذشت. امیدوارم شسته باشه، برده باشه. اینجا خیلی خوش گذشت. دمت گرم. چون به نظرم پادکست وقتی یکی دعوت میکنه مهمونشه دیگه، به مهمون باید همیشه خوش بگذره و به من خوش گذشت. دمت گرم. همه جوره. مرسی. خسته نباشی. دمت گرم. مرسی. همونطور که دارید میبینید یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. کوزی کورنر رو به کسانی که فکر میکنید میتونه این محتوا براشون جذاب و جالب باشه پیشنهاد بدید. کمکمون کنید جامعه مخاطبمون رو رشد بدیم. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.